منی که به همه اسب سواری یاد میدم چرا خودم برعکس نشستم رو اسب؟ هم مثلا ماشین زده به مثلا ماشین زد و رفت، یعنی انقدر با سرعت این اتفاق افتاد که مثلا نفهمیدم چی شد. که تو برنامه‌ریزی 3 ماهه که شرکت کردم تو یکی از لایوها دیدم که مثلا شما فهمیدین کسی که منتظر میشینه تا یکی بیاد پاچه براش بیاره که بخواد بدوزه که بخواد کاسبی کنه، اون کاسبشو جمع کنه بره، هیچ دردی نمیخوره. چه کاریه این؟ البته این قراردادها توجیه قانونی 100% ندارد، یعنی دفترخونه ها مهر نمی کنن. ناصر مقدمجو. خب شما هم بالاخره اومدی نشستی اینجا دوربین قسمت شما هم شد. خیلی پیام میدن که آقای مقدم کی میشه ما یه روز بیایم بشینیم اینجا و کلی صحبت بکنیم. البته اون مشاور کسب و کار قبلی که داخل مینی دوره ها و داخل یوتیوب خیلی به دردت میخوره. نمیدونم نگاه کردی یا نه. مینی دوره که نگرفتم، نباید بخوام. آره حتما اونو تهیه کن، خیلی به دردت میخوره. ببین بهترین درمان پیشگیریه. خب شما قبل از اینکه یه بلا سرت بیاد باید بدونی که ممکنه این اتفاق برات بیفته. این خیلی بهتره. چند وقت پیش دادسرا بودم، همین 3-4 روز پیش، بعد یه بنده خدایی برگشت گفتش که اگر هر خانواده‌ای یه وکیل داشته باشه زندگیش این رو به اون رو میشه. یعنی لازمه که هر شخصی یه وکیل داشته باشه. واقعیتش هم همینه. و وکیل خودم بهم میگه که شماها خرابکاری میکنی که ماها پول در بیاریم. این پول را قبل از خرابکاری به ما نمیدین، بعد از خرابکاری میدید و 10 برابرش رو میدید. 10 برابرش. اگه قبل از اینکه بری یه معامله ای رو داری میبندی، یه قراردادی رو داری میبندی، یه کار حقوقی میخوای انجام بدی، یه زنگ به ما بزنی، یعنی دیگه این همه دادگاه پاسگاه نداره، این همه تن باطل کردن و بزن و دعوا و مرافع نداره و آخرش هم به نتیجه برسی، شکایت دنی به نتیجه برسه، بازم اون چیزی نمیشه که ضرر تو رو جبران بکنه. یعنی آره. بازم زیری، یعنی بازم مشکل داری. مشکل هستش. به خاطر همین متاسفانه ما یه مقدار عادت داریم با کله خودمون جلو بریم. کسب و کارم همینه. حالا تو کسب و کار زمان ما که اصلا مشاور و منتور و کوچ و اینا اصلا نبود. وجود نه. اگر هم بود ماها نمیدونستیم دیگه. به خاطر فضای مجازی اینقدر وایرال شده، کسب و کارش رو رونق گرفته، یه سری مردم آگاه شدن میرن سراغش. قبلا اصلا نبود. بازاری هم به کسی مشاوره نمیدادن مگه اینکه هم پیاله شون میشدی، مگه نه لام تاکم صحبت نمیکردن که چه خبره و چه جوریه. برو نگاه کن اون علاج قبل از واقع هست، مینی دوره ها و ویدیویی که داخل یوتیوبه. آره اون حتما تعیین خواهش میکنم. خانم مهدوی جاوید از مشهد. خانم مهدوی چند تا کلاس ما شرکت کردی؟ 9 تا. 9 تا کلاس شرکت کردی. یه 8 تا فقط نتونستم شرکت کنم، اونم توی فکر سرمایه‌گذاریش هستم، به شدت تو فکرشم. بسیار عالی. این ادبیات و گفتاری هنرجوی ما سرمایه‌گذاری خیلی خوبه. عرض به خدمت که یه خلاصه از شرح واقعه بگو، خلاصه ببینیم چی به چیه، بعد بریم سراغ سوالاتت. من پارسال استاد بعد از اینکه با شما آشنا شدم دوره ها رو یعنی به اون مهارتی که فکر می‌کردم باید برسم، اون مهارتم فقط کار کردم. به اون مهارت رسیدم. یک سال دقیقاً میشه الان مزون زدم. بعد تو این 1 سال که مزون کار می‌کردم خب یه سری معایب و مشکلات داشتم که همشو نوشتم، یه سری هم خب مزیت‌ها داشت. ولی با توجه به اتفاقاتی افتاد و این جریان آتش سوزی که نفهمیدم چی شد و چی نشد، دیگه دوباره رسیدم به نقطه 0. ولی ما هنرجوی شماییم دیگه، کم که نمیاریم. دوباره با هم میشیم با شدت. قبلش آره من میدونید داشتم لایو نگاه میکردم، بعد لایومون دقیقا یادمه ساعت هولوش 2 بعد از ظهر برگزار شد. اون روز سه‌شنبه هم بود. و
و اینکه در مورد این بود که چطور ما بیایم متقاعد کنیم همسر، شوهر یا اون کسی که از ما حمایت کنه. آره خیلی لایو جذابی بود. یعنی من تو مزون داشتم نگاه، یهویی برق مزون قطع شد. گفتم خب چه کاریه، سر ظهر خلوت میرم نگاه و دلم نیومد که این لایو قطعش کنم. همینجوری گوشی به دستم داشتم میرفتم. از یه چهارراه نزدیک خونمون می‌خواستم رد شم، نگاهم کردم قشنگ طرفه نگاه کردم هیچ ماشینی نبود. همینجوری داشتم به اوجش رسیده بود. یعنی دقیقاً اون قسمت جذاب لایو تو اون صحنه‌ای بود که من می‌خواستم از اونجا رد شم و نمیتونستم. یعنی نه اینکه نتونم، مثلا نمیخواستم اینو از خودم دور کنم، ما دقیقاً همینجوری داشتم میرفتم، یهویی دیدم گوشی رفت بالا. اصلا متوجه ضربه‌ای که به خودم خورد نشدم. دیدم گوشیم رفت بالا، چون در جریان هستین دیگه، از من گوشی به شدت می‌دزدن. اصلا گوشی دزدیدن خیلی ملس شدم دیگه من توی قضیه. دزدا خیلی حال میکنم با گوشی‌های من. گفتم وای خدا گوشیمو دوباره دزدیدن. یعنی اون لحظه فقط دلم سوخت که گوشیمو دزدیدن، لایو قطع شد مثلا. بعد دیدم نه گوشیه که رو هوای من، کم کم خودم رو زمینم. بعد فهمیدم مثلا ماشین زده به من، مثلا ماشین زد و رفت. یعنی انقدر با سرعت این اتفاق افتاد که مثلا نفهمیدم چی شد. هیچ کی هم تو خیابون نبود، فقط من نمیدونم اون ماشین کجا اومد. یه 5-6 دقیقه فکر می‌کنم من تو هم خیابون افتاده بودم دیگه. کم کم خودم کشیدم سمت دیوار. بعد چند دقیقه بعد زنگ زدم به پسرم که اومد، حالا دنبالم رفتیم تا هیچ کی نبود کمک کنه. هیچ کی اصلا نه. مثلا یه ضعف خیلی بدی داشتم. بعدم تازه من بیمارستان هم روزش نرفتم، گفتم من مثلا خوب میشم و اینا. تو 1-2 روز بعد دیدم نه دیگه، همین الان من دست چپم هنوز مشکل داره دیگه. بعدش باز چون خودم کار درمان بودم دیگه، رفتم عکس و اینجور مواد گرفتم و آتل بستم و ولی خب مشکلی که تو کمرم ایجاد شد، الان مثل قبل دیگه نمیتونم بشینم پشت چرخ مثلا چند ساعت طولانی کار کنم. 2 ساعت کار میکنم، باید پاشم یه نیم ساعت 40 دقیقه دراز بکشم. بعدش هم که مغازه آتیش گرفت و خیلی عجیب غریب آتیش گرفت. اونجایی که مغازم آتیش گرفت من فهمیدم تو مسیر درستی قرار گرفتم. وقتی تو یک مسیر یک عده آدم میان مشکل ایجاد کنن، موانع بعد ایجاد میکنن، یعنی تو داری راهتو درست میری. من اونجا فهمیدم راه من راه درستیه که یه عده نمیخوان به نتیجه برسه. حالا هرچند آتش نشانی اومده بود، مثلا گفت این اتصالی کنتور بوده، ولی آخه همه جا سوخته بود جز 1 متر اطراف اون کنتوره و این اصلا برای من قابل قبول نبود. ولی خب افتاد دیگه، بالاخره من شدم صفر مجدد. 5 روزی که دیگه میدونی گریه کردن خانوما که دیگه شروع کردیم به گریه زاری کردن. بعد گفتم نه خب چه کاریه دیگه، با گریه مگه کی پیش میره دیگه، باید پاشم مجدد شروع کنم. یک مغازه خیلی کوچولویی در حد یه انباری گرفتم برای مزون، اضافه از وسیله گذاشتم اونجا، چون صاحب مغازم بعد از این آتش سوزی دیگه مغازه‌شو به من نداد، گفت باید خالی کنی اینجا رو، من خودم لازم دارم. الوبل نمیدونم حالا بحثش سر چی بود، اونم فکر کنم فهمیده بود که این کار یه کار عمده و خیلی احساس خطر کرده بود. به هر حال نموندیم اونجا، همون محدوده مغازه کوچیک‌تر گرفتم فعلا. گفتم فعلا حالا کار میکنم. آخه من این مدت هم تولید اصلا نداشتم، بیشتر شخصی دوزی داشتم کار میکردم که تو برنامه‌ریزی 3 ماهه که شرکت کردم تو یکی از دایوا دیدم که مثلا شما فهمونین کسی که منتظر میشینه تا یکی بیاد پاچه براش بیاره که بخواد بدوزه، که بخواد کاسبی کنه، اون کاسبیشو جمع کنه بره، هیچ دردی نمیخوره، چه کاریه این. بعد گفتم پس این دفعه الان این شکسته باعث شد که من به این نتیجه برسم که باید روند کاریمو عوض کنم. من اشتباهات خیلی زیاد، مثلا بزرگترین اشتباه هم این بود که من هنوز فضای مجازی فعالی راه انداخته بودم برای مزون. یعنی هی منتظر حالت کمالگرایی داشته باشم، میگفتم نه دیگه باید به این حد برسم، به این حد از مثلا آموزش مهارت برسم، به این حد از مثلا تو محتوای خیلی جذاب تولید کرده باشم که یهویی بتر کنم. میون حرفتون یه چیزی بگم، مرحله‌ای که الان شما داخلشی مرحله‌ایه که خیلی‌ها آرزو دارن توی این مرحله باشن ها. آره اونم هست. خیلی‌ها یعنی تقریبا همه آرزو دارن توی این مرحله باشن، ولی چرا نیستن؟ تو جرأتشو ندارن. چیه مگه؟ آقا مغازه آتیش گرفته، خودت تصادف کردی، این همه مشکلات مالی و تو اون بازار کار کردن کار هر کسی نیست، اصلا آسایش نداری، آرامش نداری و اینکه استاد همه خیلی مخالف بودن، همه چطوری پس این همه آدم آرزو دارن جای شما باشن؟ خب چون دقیقاً این مرحله که شما هستی مرحله رشد کردنه. جرأت نمی‌کنن خودشونو توی موقعیت قرار بدن. تا دلت بخواد جملاتی مثل وقت نمی‌کنم، سرم شلوغه، خانواده حمایت نمی‌کنن، خودم بلد نیستم، سردرگمم، حالا چیکار کنم، حالا ولش کن،
اگه شرایط مساعد بشه شروع میکنم، شرایط فیزیکی اجازه نمیده، بچه 2 ساله دارم نمیشه. خب بچه 2 ساله داری، تو از الان شروع کنی به اطلاعات جمع کردن 6 ماه طول میکشه، 1 سال طول میکشه، بعد 1 سال بالاخره 4 سال 5 سال بالاخره که دستت باز میشه. میخوای شروع بکنی، اون روز میخوای حاج باش در دیوار رو نگاه بکنی. نه ببین اینا اصلا از ترسشون حتی 6 ماه بعدشون هم نگاه نمیکنن. یه جور بهانه‌هایی است که دیگه ببین همون دیدی آدمی که میترسه اینجوریه بهش میگه سرتو بگیر بالا، میترسه سرش نمیاره بالا نمیاره. چرا؟ چون میترسه تو چشم حریفش نگاه بکنه. خیلی ها میترسن تو چشم زندگیشون نگاه بکنن. 6 ماه بعدشون میبینن 4 ستون بدنشون میلرزه. به خاطر همین میگن از این ستون به اون ستون فرج است. حالا فعلا همینجوری بریم جلو تو ببینیم چی میشه دیگه. ایشالله نه دیگه با ایشالله ماشاءالله کار نمیفته. نه دیگه با ایشالله ماشاءالله کار من خود نوعیم باید ببینید. من اتفاقا استوری دیروز شما من تو قطار بودم داشتم میمدم که برسم اینجا و چقدر سخت اومدم این دفعه با چه مسائل مشکلات زیادی. خیلی اصلا به دلم نشست این که نوشته بود این موفقیت‌های چشمگیری نداشتم اما با زنده موندن بعد از شکست غافلگیرت میکنم. این کاریه که من دارم الان میکنم. دقیقا. من از این شکسته زنده اومدم بیرون که برم غافلگیری کنم همه اونایی که همین الان با اومدن من اینجا کلی پشتم مثلا بد و بیرا گفتن خانواده، حالا اطرافیان چه کاریه، کی از خیاطی به جایی رسیده، تو چرا به جای اینکه اینقدر خودتو صرف خیاطی کنی پاشو برو یک کارخونه کار کن، یک مجتمع کار کن، تو هم تو درمانگاهی که داری کار میکنی 4 تا شیفت بیشتر بعدا ما اینقدر بهت میدن، نمیدونم بیمت علم میشه بل میشه و خیلی بحثای اینجوری. و من گفتم نه ببینید من الان که تو داری این حرفو به من میزنی، من از استادم یاد گرفتم این حرفو که الان زدی یعنی من دارم درست راهمو میرم. این راهی که من دارم میرم راه رشدیه. انقدر ترسیده که برعکس شما داره راه میره. یعنی بهترین موقعیت رو داشته در حوزه که دوست داره پیشرفت کنه، ول کرده رفته شیفت بیمارستان برمی‌داره. کسی که اصلا تا تو بیمارستان کار نکرده، یعنی داره فرار میکنه، فکر میکنه اونجا خبریه، در صورتی که تو رسالتت این ور بوده. من همینم واسه درمانگاه شیفت برمی‌دارم، همه همکارم حتی اون پزشکی که مسئول درمانگاه هستن میبینن که من توی درمانگاه دارم برای کار خودم کار میکنم. من توی شهرک طرقم، درمانگاهی که کار میکنم تو سناباده، یعنی اتوبوس من بخوام از اونجا با اتوبوس میرم، با اتوبوس و مترو اینا میرم به درمانگاه میرسم دقیقاً 1 ساعت و نیم تا 2 ساعت تو راهم. مشتریای من از سناباد پارچه هاشونو میارن میذارن درمانگاه، من از درمانگاه میبرم طرق براشون انجام میدم، میام درمانگاه میگم من فلان روز شیفتم 1 ساعت قبل‌تر نیم ساعت قبل‌تر شده، من برای بعضی از مشتریام که مسیر دورم بگه جذبشون کنم میرم پرو پیش خودشون انجام میدم. البته از وقتی متد شما با این متد پیش دادم پروف ندارم اصلا. الان که در چند به الگو رفته پروف اعتقاد ندارم. نه پروف لحاظ این که مثلا دیگه من تو تن مشتری سوزن نمیزنم. قبلا من دنیای سوزن تو مثلا هر کی به شما بگه، حالا من اینو رو به مخاطبین میگم، هر کی بهتون بگه که الگوی من بدون پروفه دروغ داره میگه. اصلا شک ندارم داره این کارو میکنه، ثابت میکنم. یا داره دروغ میگه یا سواد نداره تو این کار، یعنی از روی ندونم کاری داره این حرفو به شما میزنه. یه چیزی شنیده داره به شما میگه تبلیغ بکنه که الگوشو به شما بفروشه یا آموزششو به شما بفروشه. هر کی گفت الگو بدون پروف دارم بهت میدم دروغ میگه. آره بهش پیشنهاد بده من بیاد روی لایو. هیچکی نمیاد. عاشق اونایی هم که کامنت هیت میذارن فرار میکنن. یادم یه بار 1 ساعت و نیم من تو لایو بودم، اون آقا بیاد نیومد آخره. نیومد. ای بابا خب چرا باید میدونی میشه که جرئت نداری توش پا بذاری و خودت دفاع کنی؟ یه چیزی گفتی که دنبالش میاد سمت من. اینا تو دلت بعد میبینن من کم نمیارم. ولی من اون روز خیلی عصبی شدم چون وحشتناک کار داشتم و هی توی این لایو بودم بیا بابا ببینم چی می‌خوای بگی، بیا مقدم نظارت من میذارم. یعنی اگه میومد دست من ببین من ترس من نیومد، ترس شما نیومده. اصلا هنرجوها شاید اماره. البته هنرجوها مثلا کملوت هم هستم، مثلا من هر از گاهی که خودم گوشی دستم میاد، خب من چون انقدر گوشی ازم دزدیدن دیگه گوشی دستم نمیمونه. الان گوشیام در حد امانت گرفتن است.
ولی خب هر وقتم که میام توی لاب مثلا نگاه میکنم مثلا یک مطلب خیلی خوب، اصلا یک هدف جدیده. اصلا نمیدونم چرا. به مشکل شما. حالا استاد با توجه به این اتفاقایی که برای من افتاد من رسیدم به 0. دوباره میخوام شروع کنم مزونمو جذاب‌تر از اون برسم. 0 نشدی. خب 0 به کسی میگن که هم از لحاظ مالی، هم از لحاظ اعتباری، هم از لحاظ تجربه‌ای، خب هم از لحاظ مهارت اجرایی هیچی بلد نباشه. نه من فقط لحاظ مالی. لحاظ مالی فقط. خب ببین یه نمودار میخوام بهت بدم. یه نفر وقتی وارد بازار میشه میخواد یه کاری رو شروع بکنه 0. اوکی؟ شروع میخواد بکنه، حالا تولید کنه، محصولی بفروشه، هر کاری میخواد بکنه. شما یه تلرانس مثلا 5 ساله رو در نظر بگیر. بگو آقا 5 سال این آدم رشد طول کشیده تا این کار رو یاد بگیره، اعتبار جمع کنه، حجره بزنه، یه مغازه‌ای بزنه، شروع به کسب و کار بکنه. حالا 5 سالم کار کرده، شده 10 سال. بعد 10 سال اتفاق برای خیلی‌ها میفته، ورشکست میشه، یا مغازه‌ش آتیش میگیره، یا مالشو میبرن، یا کلاه سرش میره، یا خودش اشتباه میکنه، کارش نمیچرخه، آقا میخوره زمین و یا بدهی بالا میاره یا 0 میشه. یعنی دیگه هیچ پولی تو دست بالش نیست. این آدم اگر دوباره شروع بکنه که به همون پله‌ای که بوده بعد 10 سال برسه، مثلا پله 50م، به نظر 10 سال طول میکشه که برسه؟ نه دیگه تجربه داره، مهارت داره. آفرین. این آدم دیگه خیلی طول بکشه نصف این زمان رو نیاز داره که به اینجا برسه. و هر بار که این اتفاق میفته این زمانه کمتر میشه. حتی آدم بوده 40 سال کاسب بوده، بارها هم ورشکست شده، 40 سال کسب و کارش منظورم ها، سن کاری رو دارم میگم، 0 شده، کامل نابود شده، در از 1 ماه برگشته. یعنی انقدر اعتبار داشته که بقیه بازاری‌ها بهش اعتبار دادن، گفتن این نباید زمین بخوره. تو این فیلم ها هم دیدی اینا واقعیت بوده. حالا الان کمتر شده ولی قدیم خیلی زیاد بود، ولی الان هم هستش. این سن کاری خیلی موضوع مهمیه. من توی تربیت مربی داشتم میرفتم، یه 3 تا خانم داشتم می اومدن، ممکنن الان هم صدای منو بشنون. 3 تا خانم داشتن از پلو بالا می اومدن و حالت حالا نمیدونم شاید مسخره طور بوده، شاید من مسخره شنیدم، اینجوری که ناصر مقدم. گفتم چی میگه این؟ دوباره ناصر مقدم. گفتم سلام علیکم، ارادت دارم خدمتتون. بعد من رفتم یه 10 قدم جلوتر بودم، با صدای بلند شما خیلی قوی صحبت میکنی یا. گفتم خب دیگه میتونم صحبت کنم دیگه، چیکار کنم دیگه. نه خیلی پر انرژی، مثلا خیلی اعتماد به نفست بالاست. گفتم حالا دیگه من چیزی که در توانمه، ما شما رو بزرگ کردیم. تو دلم گفتم درسته شما سنن 10 سال بزرگتر از منی، ولی سن شناسنامه، ولی سن کاری نوه من میشی. سن کاری منو بذارن کنار شما، شاید شما بچه نوه من بشی. حتی شاید اصلا تیراژ کاری که من کار کردم، جاهایی که من بودم، با آدمایی که من سر کله زدم، ساعت کاری که گذروندم، شما همینقدر عمرتو سپری کنی بهش نمیرسی. حالا یه عمر دیگه بهت بده دوباره. پس سن کاری خیلی فرق میکنه. پس نگو 0 شدم، همه اینا رو باید به نظر داشت. از اون ور وقتی میگم پول سرمایه‌ایه که شما باید بذاریش تو اولویت 4م 5م. اولویت اولت مهارت فردیه، بعد عرض به خدمتت که ارتباطاتت با کسبه اون حوزه‌ایه که داری کار میکنی، بعد نفراتیه که کنارتن، منابع انسانیت،
تیمی که درست میکنی، حالا این تیمت میتونه استخدامی باشه، میتونه خواهر برادر و الواقی باشن، خب به هر حال نیروی انسانی که در کنارته و آخرش میشه پول. از اون ورم وقتی شما ورشکست میشی میخوای شروع بکنی، سرمایت رو باید همینجوری حساب کنی. این همین خودش اشتباه محاسبه کردنش ممکنه برای شما تضعیف روحیه به وجود بیاره. خیلی اینجوری خودشونو باختن ها. یعنی تو یه لحظه آدمیزاده دیگه، من خودم هم تو موقعیت قرار بگیرم ممکنه برگردم همین اتفاق برام بیفته. دارم به شما راهکار میدم، خودم به همون بلا دوچار میشم، همون اشتباه رو ممکنه انجام بدم. خب که بارها هم اینجوری شده واسه من. ورشکست شدم، داستان شده، شبونه کارگاهمو خالی کرده بودن، فرداش اومدم گفتم خب چه کار کنم؟ تا 1 ماه من هنگ بودم. مگه ناصر فقط همون 10 تا کله چرخ و 3 تا زیگزال و اون لوازم بود؟ نه، اون لوازم بر اثر مهارت من خریداری شده بود. پس سرمایه اصلی چی بوده؟ من همون سرچشمه اصلی من بودم. آیا دوز منم برده بود؟ نه دیگه قابل. دوز منو کرده بود لای چرخو بسته بود برده بود؟ نه، من اونجا بودم. چیزی که در وجود منه مگه کسی میتونه برداره ببره؟ وقتی میگم بزرگترین سرمایه گذاری عمرتون سرمایه گذاری روی خودتونه، وقتی دارید کلاس ثبت نام میکنید لفظ خریدن رو استفاده نکنید، لفظ سرمایه گذاری رو استفاده بکنید. اگر کلاس خوبی میبینید که شما رو داره ارتقا میده به معنای واقعی، اسم هزینه روش نذارید. حتی اگر شده وام بگیرید که اینجا سرمایه گذاری بکنید. چون این چیزیه که شما پول بدی ماشین بخری فرسوده میشه دیگه. بهترین سرمایه گذاری میگن ملک دیگه. شما ملک بخری میگن یه رو زمین بلند شدی. شما ملک هم که میخری بعد 10 سال میگن آقا این فرسوده است، بعد 20 سال میگن کلنگیه، باید بکوبی دوباره بسازش. نمیه، فقط پول زمینشو بهت میدن. تنها چیزی که شما روش سرمایه گذاری میکنی و روز به روز جوانتر میشه، شادابتر میشه، بهینه‌تر میشه، اصلا این چاه نفتیه که هرچی میری پایین بازتر میشه، سرمایه گذاری روی ذهنته. نه دوز میتونه ببره، نه شریک میتونه سرت کلا بذاره، یعنی این ازت بگیره برداره ببره. جیبتو میتونن بزنن، مغزتو نمیتونن بزنن، مگه اینکه خودت این اجازه رو بدی. خب حالا وقتی اینا رو حساب کتاب نمی کنیم، در مقابله با مشکلاتی مثل مالی، ورشکستگی، آتش سوزی، بلایای طبیعی و یهو یادمون میره که سرمایه‌ای داشتیم. من این مثال رو تو خیلی لایو زدم. آنتونی رابینز داشته رستوران غذا میخورده، یه آقای یادته؟ آره. یه آقای جلوش داشته غذا میخورده، یه جوونی خیلی با لذت غذا میخورده، انقدر قشنگ غذا میخورده این محو غذا خوردن این شده بوده، یهو طرف استاپ میکنه وسط غذا خوردن، دیگه نمیخوره. بعد آقای رابینز هر چی فکر میکنه نمیتونه جلو خودشو بگیره، میره سمت این میگه که آقا چی شد؟ چرا؟ چیزی تو غذا دیدی؟ خبر بدی بهت رسید؟ من کنجکاو شدم بدونم چرا تو یهو دست از غذا کشیدی. گفت من یهو یادم افتاد کیف پولمو نیاوردم. اینجای جیبش یه چند دلاری زده بود بیرون. برگشت گفت پس اون چیه گوشه جیبه؟ طرف نمیدونسته چند دلاری تو گوشه جیب پیرنشه و خیلی خوشحال شد. دقیقاً این سرمایه هایی هستند که ماها ازشون خبر نداریم یا به وقتش ازش بیخبر میشیم یا یادمون میره. انقدر غرق مشکلات و چراها میشیم نمیفهمیم بعد چیکار باید بکنیم. چگونه میاد اینجا مشکل رو حل میکنه؟ چرا این اتفاق افتاد؟ چگونه درستش کنم؟ چگونه شرایط رو بر
اون به نفع خودم تغییرش بدم. حالا میبینی آدم به جایی که احساساتش وارد عمل بشه تفکرش وارد عمل میشه. حالا خیلی راحت‌تر میای با این مشکل مقابله میکنی. آقا چیز اصلا عجیبی نیست. من همیشه دارم میگم، ببخشید من رفتم بالا منبر دوباره، من همیشه دارم میگم اینا خوبه یادآوری بشه، خیلی خوبه. من اینی که الان دارم به شما میگم در واقع به خودم دارم میگم یعنی شما سبب خیر میشی که من مقدم به خودم یادآوری کنم آقا جوری زندگی کن که فردا هر اتفاقی برات افتاد، حتی اگه ماشین زد بهت کمر به پایین فلج شدی، محتاج کسی نشی. آقا نمیشه؟ چرا من زلزله خوی اومد، چند صد هزار آدم بدبخت شدن. یکیشون من خودم از نزدیک دیدم، واسه خودش برو بیایی داشت، تولیدی و کارگاه و فروشگاه و پارچه فروشی و تریکو تولید میکرد. اومده بود تهران پیک موتوری بود، پارچه از بازار می آورد. وقتی واسه من سرگذشتش رو تعریف کرد میگفت زن بچه‌م نمیدونن من میام بازار موتوریم، فکر میکنن تو بازار تو یه حجره پارچه فروشم. ولی میگفت من تا 3 سال دیگه دوباره تولیدمو راه میندازم، چون راهو بلدم. مهارت و تجربهشو داشته. وقتی ما بدونیم چه سرمایه‌هایی داریم و هنوز صفر نشدیم، خودمون رو نمیبازیم، راحت‌تر شروع میکنیم. باختن که من توی این مدت اومدم یه کاری کردم استاد. شما که فوق‌العاده‌ای. من اینو به بقیه دارم میگم. من اومدم گفتم الان که این اتفاق افتاد که من شروع کنم. ببینید قبل از اینکه اصلا کنه یه اتفاقات بیفته، من با خودم گفتم من داشتم خیلی اینستاگرام مثل بقیه بالا پایین میکردم، حالا این ور نگاه کن، جوک نگاه کن، بخند، بگو بخند، چی اینا. بعد یه پیج شما اومد بالا خیاطی، من عاشق خیاطی بودم، شروع کردم به نگاه کردم، بعد کم کم با شما آشنا شدم. بعد اومدم به خودم گفتم اون روزی که تو دنبال این میگشتی چه کاری بکنم برای بچه‌هام که بالاخره بچه‌های من به جز من کسی دیگه که ندارن، من یه جور پشتوانه باید براشون باشم، چه کار بکنم که این 2 بچه رو بکشم بالا. اون روز خدا یکی به نام استاد مقدمجو جلوی راه من قرار داد. وقتی خدا استاد گذاشت جلوی راه من اعتماد کردم. پس معذرت میخوام اینجوری میگم، وظیفه استاده که منو پشتیبانی بده. الان که من احساس میکنم دوچار یه شکستی شدم، پس هیچ راهی ندارم، فقط پا میشم هر جور شده خودم. حتی تلفنی هم خواهم رحیمی به من گفتن صحبت کنم، نه من فقط باید رو در رو بشینم به استاد بگم استاد من به شما اعتماد کردم، به حرفای شما مو به مو دارم عمل میکنم، پس الان هم این شمایید که میتونید منو راهنمایی بدین، مشاوره کن بدین به من که الان مسیر درست من کجاست. اومدم تک تک اشتباهاتی که تو این 1 سال مرتکب شده بودم و نوشتم رو کاغذ. من اینجا اگر فضای مجازی می داشتم، الان که مغازه من سوخت، آتش سوزی شد، الان که ساب ملک به من گفت پاشو برو، اگه فضای مجازی داشتم من الان اونجا کارم اوکی بود، من مغازه‌مو داشتم. اون مشتری من که آنلاین داشت با من کار می‌کرد از کجا می‌خواست بفهمه مغازه من؟ اصلا هیچ مشکلی. بزرگترین اشتباه من این بود، دوش خط کشیدم. من اولین کاری که می‌کنم داخل پرانتز چی می‌نویسی؟ یک کاسب آگاه هیچ وقت تخم مرغاشو توی سبد نمیچینه. آفرین. تمام تخم مرغای من توی یک سبد بود و اون سبد هم افتاد، تخم مرغ شکست. ولی الان با توجه به حرفای شما متوجه شدم من بودم که اون تخم مرغا رو یه دونه تو اون سبد گذاشتم. خب حالا افتاد شکست، دوباره بلدم بذار بچینم سر جاش، اما این دفعه یاد گرفتم دیگه تو یه دونه سبد نمیذارم. یکی میذارم تو این، یکی میذارم تو، یکی هم میذارم جایی که در دسترس خودم هم حتی نباشه. درود بر اینجوری بتونم یکم پیشرفت کنم. اومدم خیلی بالا پایین کردم، گفتم خب الان من پول ندارم دیگه، میخوام تولید راه بندازم. خب پول ندارم، برم قسط بخرم پارچه، مثلا بگم برم وام بگیرم. بعد به خودم گفتم یک وام هم درخواست کنم، گفتم وام رو بگیرم بیام مثلا پارچه بخرم، یه تولید مختصر رو بندازم. صبر کن. اینجا در این مرحله خب تنها بهترین چیزی که شما باید بهش، مهمترین چیزی که باید بهش فکر بکنی صبوریه. آره واقعا. خب اکثر کاسب های بازار رو من دیدم، خب
حالا بماند به خاطر رفیق بازی، به خاطر مواد مخدر، به خاطر مشروب خوری، به خاطر خیلی چیزها، از خواب بیدار نشدن، اهمال کاری، دروغگویی و زمین خوردن. یکی دیگه از دلایل اصلی که کاسب زمین میخوره صبور نیست، همه چیز رو سریع میخواد و حق خودش میدونه، میگه باید بازار همه چیز رو به من امروز بده. به خاطر همین یه تنشی واسه خودش به وجود میاره، این اصلا وجود نداره. یه استرسی تو خودش وارد میکنه چون توقع خودش از خودش خیلی بالا برده. درسته که ماها باید عزت نفس داشته باشیم، اعتماد به نفس داشته باشیم، خودباوری داشته باشیم، کم نخوایم، زیاد بخوایم، ولی دیگه از چارچوب هم نباید خارج بشیم. خب بالاخره یه حداقل حد اکثری مثلا وجود داره. صبر نکردن باعث میشه تصمیماتی بگیری اشتباه که بعداً بگی چرا من این کار کردم، من چرا با این همه تجربه. و این جمله رو از اکثر بازاری‌ها میشنوی. وقتی اشتباه میکنن میگن من چرا با این همه تجربه، من که سر مردم را دعوا میکردم چرا یه دستمال سر خودم نتونستم ببندم، منی که به همه اسب سواری یاد میدم چرا خودم برعکس نشستم رو اسب. آخه چه کاری بود؟ اکثر اونایی که تو خرید و فروش ماشین هستن برای این اون خوب ماشین میخرن میفروشن و به خودشون میرسه سوتی میدن. من وکیلم داشت اینو همین 2 هفته پیش بهم میگفت، گفت ما واسه شما که ارباب رجوع هستی ریز به ریز قرارداداتون میخونیم. خب یه موقع یه جمله نباشه تو رو تو دردسر بندازه. میگفت ولی واسه خودم یه پرونده یه مورد شکایتی داشتم، رفتم حلش بکنم، سرسری گرفتم، 3-4 تا خط رو نخوندم، الان 6 ماه درگیرشم. بعد خودم به خودم میگم تو که وکیلی چرا؟ تو چرا؟ آره این صبور نبودنه. میدونی از چی نشأت میگیره؟ میخوام چی رو بهت برسونم؟ اینا رو بهت میگم مثل کلاس 6 دارم باهات صحبت میکنم. آره دقیقا. یه چیزی رو میخوام بهت بگم، چند تا جنبهشو برات باز میکنم که قشنگ دیگه بشینه تو جونت. خب ما آدم ها از جایی که میدونیم بیشتر ضربه میخوریم تا از جایی که نمیدونیم. اکثر اونایی که تصادف منجر به مرگ دارن آدمایی هستن که دست فرمونه خیلی خوبی دارن، خیلی خوب کار میکنن، دقیقاً از همونجا آسیب میبینن. به خاطر همینه میگن شما تو معامله کردن، توی برنامه ریزی کردن واسه کسب و کارت، واسه سرمایه گذاری کردن، واسه اتفاقات مهم زندگیت که یه بله یه ثانیه است، بله یهو 10 سال زندگی تو تغییر میده. یه خیر نه، یه نه میگم تمامش میکنم، یهو میبینی 15 سال من از زندگی جلو میندازه. میگن تو این موقعیت ها هیچ وقت تنها نباش، همیشه یک نفر کنار خودت داشته باش. بهترین ملاک ها اونایی که خونه میخرن میفروشن پای معامله همیشه یه رفیق با خودشون میبرن، هیچ وقت تنها نمیرن، من اینکه مجبور بشن. من ندیدم کسی، من این همه تا حالا ماشین فروختم، تا حالا ندیدم کسی بیاد پای ماشین تنها بیاد. یا 2 نفری اومدن، یا 4 نفری اومدن، 3 نفری اومدن. غیر از اینه؟ نه بابا یه دونه قابلمه واسه خونت میخوای بخری با دوستت میری، با همسایت میری. آره دیگه اونم نظر بده. شاید اون چرا؟ مگه شما قابلمه رو نمیشناسی؟ شما یه عمره داری آشپزی میکنی تو خونه. میگی آقا بذار به فکر یه نفر دیگرم بیارم تو کار. 2 تا عقل بهتره از 1. 2 تا عقل بهتره. خب
به دونستای خودت 100% اعتماد نمی‌کنی، قش نمی‌کنی روی اطلاعاتت. شاید این اطلاعاتت آقا یه باگی داشته باشه، یه درزی داشته باشه، همون میزنه نابودت میکنه. خب ادامه رو بریم. من با توجه به بررسی‌هایی که کردم گفتم من 2 تا راه میتونم کنار خودم داشته باشم. یکی این که بیام کنار شخصی دوزی لباس زیر بزنم، چیزی که مشتریام توی مدت به شدت دنبالش برای بودن. این که گفتم صبور باش. آره. حالا تصمیم گرفتم. یعنی زمان بده به خودت. گفتم زمان میدم. خب کم کم کنار این کار، اول اینایی که تقاضا دارن هی میان از من میخوان این لباس زیر رو که میخوان دستدوز باشه اینا. منم خب یک لباس زیر خب یه دوره قبلا سرمایه‌گذاری کرده بودم و خیلی هم تنپوشاش خوب جواب میداد. گفتم بیام کناره، اول از همه برای اینی که درخواست داره کار کنم، بعد اون خودش میره به 4 تا دیگه میگه اون 4 تا میان، برای اینا کم کم دوباره این گردونه راه بیفته و پیش برم. حالا من پارسال با خودم عهد کرده بودم عید امسال، بازار عید امسال مال منه. با این اتفاقات الان ناامید نشدم میگم نه وای چی شد چی نشد، میگم نه بازار عید رو شاید 100% رو نداشته باشم، 20% رو به دست میارم. تمام تمرکزم رو از الان به بعد با یک راه درست، با یک روش درست‌تر میذارم برای بازار تابستونم، میذارم برای بهارم، برای تابستونم بیشتر. من منتظر بودم بگی شب عید سال دیگه. نه که بهت بگم تابستون. خودت گفتی تابستون. نه شب عید سال دیگه خیلیه. بعد این وسط یه اتفاقی افتاد. یک دوستی، یه نفر که یه هوی دوست شدیم با هم دیگه، اومد سر راه من کار منو دید و اینجا و برگشت به من گفت با این نوع کاری که از تو دارم میبینم، با این پشتکاری دارم میبینم، یک آقای تقریبا میان سال رو به مسن، حیف تو بخوای بشینی و نداشته باشی اون چیزایی که حقته. من میام حامی مالی تو میشم. خب بعد منتهای هم حامی مالی شدن ایشون به شرط شراکت بود و من هیچ بلدی نیستم. من که مثلا با شما میخوام شریک بشم، قوانینش چیه، راهش چیه، اصولش چیه، اصلا این کار درست هست درست نیست. منی که یک مهارتی رو دارم، یه تجربه رو دارم، خیلی میتونم خیلی کارا انجام بدم، نسبت به شمایی که یه پولی فقط داری، یه سرمایه میخوای بذاری و فقط هم میگه که نه اینکه بخوام به خاطر تو این کار بکنم، به خاطر اینکه خانوممو میخوام از خونه بکشم بیرون که تو خونه نشستن داره یه جوری اذیتش میکنه. توی اون چون من گفتم من میخوام مزونی داشته باشم که با توجه به شرایط الان استاد، اکثر مشتریایی که من داشتم قبلا که خیلی راحت میمدن پاچه تهیه میکردن، کار مزون دوزی میخواستن، الان میگم با توجه به شرایط اقتصادی ترجیح من اینه که یه کار بازاری حالا با کیفیت پایینتر برم بخرم که قیمت مناسب برای من در بیاد، 2 ماه 3 ماه فصل تابستون میپوشم، میره برای پاییزی که دیگه میخرم. اینجوری راحت. مثلا من گفتم حالا بیام ببینم اگر که این کار درست باشه، من بیام خب خودم این خواسته ی مشتریمو برآورده کنم، یعنی که تو مزونم یک فروشگاهی داشته باشم که اون چیزی که میخواد، اونی که میخواد یک این سبک کارو داشته باشه، از طرف اونی که میخواد چیز خاص داشته باشه، اون چیز خاص هم براش داشته باشم. هر 2 تا مشتریمو راضی نگه دارم. یعنی اینجوری نشه که اون مشتری که این همه مثلا یه مشتری وفادار بوده الان میگه حاضری صرف اقتصادی بیشتری برای من داره رو نذارم بره، خب به قولی پولشو تو جیب یکی دیگه بذاره، اون پولم بیا تو جیب من دیگه به هر طریقی. حالا بیام گفتم من یه فروشگاه میخوام بزنم اینجوری اینا. بعد ایشون گفتن که هم صحبت میکردم از ایده‌هایی که داشتم. بعد ایشون برگشتن گفتم پس من میرم توی مرکز شهر مشهد، هر جا که شما بگی که حالا رفت و آمد داشته هر چی خود. حالا اینم که گفتن که حالا اگه خودت صلاح میدونی یه جایی که همه این کارن یا یه جایی که اصلا این چیزی وجود نداره، توی این 2 تا من باید دیگم با شما مشورت کنم. یه مغازه میخرم ملکشو که مجبور نشید به جایی بخورید. خب صح کن دونه دونه بریم جلو. این سوال تو همینجا نگه داریم، اینکه کجا باید برید مغازه بگیرید خودش یه الگوریتم داره در بازار. خب یکی این که چرا ما شریک میگیریم. من در مورد ما ایرانی‌ها دارم صحبت میکنم یا ایرانی هایی که برند نیستن، صاحب کسب و کارهایی هستند که جون نگرفته یا تازه اصلا میخوان شروع بکنن. خب و اصلا هیچی به هیچیه، نه خانی رفته نه خانی اومده. خب
چرا میریم شریک میگیریم؟ به رشد و پیشرفتمون کمک کنیم دیگه. ما میخوام یه جوری خودمون رو بکشیم بالا از شریک گرفتن دیگه. چی؟ نه شما بگی. ریشه شریک گرفتن در افرادی که تازه میخوان شروع بکنن در نداشتن اعتماد به نفسه. ماها میترسیم رشد نکنیم، میترسیم زمین بخوریم. ببین شما جنبه مثبتشو گفتی برای اینکه رشد کنیم، برای اینکه مثلا فلان اتفاق خوب بیفته، ولی در واقع این نیست. قوی تر، به مراتب قوی تر از این دلیل که خیلی بولتره و شما بخوای نخوای رأس این هرم قرار داره، ترس های ما هستن. من میترسم الان تولید کنم این لیوانو، میدونم متریالش چیه، میدونم این لبه طلاییش با چی خورده، چی جوری درست شده، ولی احتمال نفروختن و بازار و فلان و همه چیز رو میدم و چیزهایی که نمیدونم، اطلاعات چون ندارم، پس ماجراشو یه سری چیزاشو نمیدونم، ولی میگم اگه خوردم زمین نابود میشم. مثلا یه نفر پیدا کنم دوتایی بخوریم زمین، من پای چپم شکست، اون پای راستش میشکنه، یه لنگه اون بالا یه لنگه من جفت میشه راه میریم. اون وریش همیشه ها، ولی این قوی تره. این قوی تره. چرا؟ ببین گوش کن، من بر اساس مشاوره هایی که دارم میگم، این نظر شخصی من نیست. خب یعنی آمار جمعیه. کاری که خودت میتونی انجامش بدی، چرا میری شریک میگیری که این زمان رو نصف کنی؟ اگر با خودت صادق بودی و دیدی دلیل ترس نیست، اصلا ترسی این وسط وجود نداره، چون آگاهی به 0 تا 100 این ماجرا. حتی اگر اجرایاتش رو بلد نباشی، مدیریتش رو بلدی، میری اجرا کننده رو استخدام میکنی. متوجه شدی چی شد؟ خب اگه واقعا ترس نبود، من میگم تو شراکتت به نتیجه میرسه. چرا؟ چون کسی که از رو ترس تصمیم میگیره و خودشو گول میزنه که نه اینجوری نیست، قطعا تو این شراکت تصمیمات میگیره که اشتباه میشه. یعنی شریکش میاد بهش میگه حالا بریم جلو ببینیم چی میشه، یا علی مدد شروع کنیم. اینم خب میترسه، میگه انا اینو از دست بدم خودم نمیتونم شروع کنم، یا اگه شروع کنم زمین بخورم نابود میشم. بذار یه نفر کنار من باشه. آقا وقتی من دارم وارد یه اتاق تاریک میشم، ترجیح میدم یه نفر بغل دستم دستشو بگیرم، حتی اگه اونم بیشتر از من داره میترسه. دیدی دوتا آدم ترسو با هم دیگه وارد یه اتاق تاریک مخوف میشن، با همین لرزن، خب ترسشون به اشتراک گذاشته میشه، یه همدرد پیدا میکنن، این ترسه شکلش عوض میشه. ولی من اصلا دنبال همدرده نیستم. خب الان باید بهش برسیم، الان داریم صحبت میکنیم که بهش برسیم. اوکی، وقتی شما نترسی یه جور دیگه تصمیم میگیری، یه جور دیگه میری جلو. چند درصد از شراکت هایی که توی زندگی تو اطرافیانت دیدی هیچ قراردادی بینشون نبوده؟ اکثرا هیچ قراردادی بینشون نبوده. همین خودش سنده برای اینکه ثابت کنه اینها از روی ترسشون با هم دیگه شراکت کردن. انقدر ترسیدن که نمیدونستن چیکار باید بکنن، انقدر ترسیدن که جرئت نکردن پیش یه وکیل برن که مبادا وکیله بگه شراکت نکنید. دیدی اونی که مثلا یه ماشینی رو دوست داره، یه مثلا یه پسری که یه دختری رو دوست داره، یا هرچی یه هدفی، خب خیلی دوستش داری، یعنی کاملا احساسات روش گذاشتی، وقتی میخوای بری سمتش با هیچ که حرف نمیزنی، مبادا کسی چیزی بگه که تو منصرف بشی.
اینجاست که میگن چیزی که دوست داری بشنوی رو بگم یا چیزی که به صلاحته رو بگم. خیلی ها میترسن اون چیزی که به صلاحشون رو بشنون شراکته به هم بریزه، تمام رویاها و آمالهاشون همه برباد بره. به خاطر همین هیچ قراردادی بینشون نیست. من ترجیحم استاد اینه اون که به صلاح همه رو بشنوم الان. چون هنوز هیچ شراکتی برقرار نشده. اینا خیلی جزئیات ها که ماها ازش غافل میشیم. حالا شما وقتی میری تهیه وام میکنی، بذار اول یه چیز دیگر رو بهت بگم. در برندینگ بودن و اصول استانداردی که حالا توی فضای آکادمیک تعریف شده برای یک کسب و کار، یا در حالا این آموزش MBA و غیر و ذالک که میان اینجور موارد رو توضیح میدن، یا میان برگرفته از شرکت کوکاکولا و فراری و لامبورگینی و نمیدونم زارا و فلان و اینا، میان گندگویی میکنن و یه اصطلاحاتی رو به کار میبرن، میگن آقا فلان برند فلان سیاست کاری رو استفاده کرد. یه بخشی از این خوزعبلاتی که حالا بحث بازارگرمیه که بتونن هنرجو بگیرن، سمینار برگزار بکنن، یه بخشش واقعیت داره. ببین من پادکست زیاد گوش میدم و مجلم زیاد میخونم در مورد برندهایی که به نتیجه رسیدن. یک اصولی رو من پیدا کردم، نه که بگم نبوده من پیدا کردم و بوده من متوجه شدم. این بوده که آقا اکثر اونایی که برند میشن میان اول ستون رو میزنن، چارچوب رو میسازن، پلتفرم رو راه اندازی میکنن، بعد میرن واسش اسپانسر میارن. گرفتی چی شد؟ آره دقیقا. یعنی بنیانگذارش خودشون میشن. اصلا اگه این کارو نکنن بیزینسمن و سرمایه گذار به اینا اعتماد نمیکنه. میگه تو صفری، من رو چیه تو سرمایه گذاری بکنم؟ چی داری میگی تو اصلا؟ چرا؟ چون سرمایه گذار آگاهه، آدم ترسویی نیست. اون انقدر ترسیده که از ترس به آگاهی رسیده و الان دیگه میدونه چی کار داره میکنه. به خاطر همین پولشو واسه هر کسی وسط نمیذاره. به خاطر همین وقتی شما میری سراغ اسپانسر که یهو مثلا بیاد 50 میلیارد 100 میلیارد پول وارد تزریق بکنه به کارت، باید بری اونجا خودت اثبات کنی. بری بگی آقا من این تخصص ها رو دارم، این مقدار سال 5 ساله دارم روی این پلتفرم کار میکنم. حالا این پلتفرم میتونه تولیدی باشه، میتونه فناوری باشه، میتونه دانش بنیان باشه، هر چیزی میتونه باشه، میتونه یک ایده باشه، یک اختراع باشه. میگه آقا اینم نمودار بازخورد این موضوعه. یه برنامه این هست تو فیلیمو، کارکسب باید باشه اگه اشتباه نگفته باشم. آره فکر کنم کارکسبه. خب حالا اگه بعداً کامنت بذارن من بهشون میگم. این برنامه کلاً برنامه اسپانسرینگه. برندها رو میارن، چند تا داور نشستن، اینا باید خودشون رو ثابت کنن و در طی این برنامه اسپانسر بگیرن. وان تا اسپانسرها در حد مثلا چند صد میلیارده ها. خب حالا اگر بتونن نمودارها رو پر کنن، اون چی میگن؟ خودشون رو نشون بدن یه جوری. ثابت کنن از لحاظ اقتصادی، از لحاظ سیاسی، از لحاظ منابع انسانی، از لحاظ حفظ حتی منابع طبیعی و چشم اندازش مثلا برای 10 سال بعد، برای 20 سال بعد، ارتباطش با ایران، ارتباطش با کشورهای همسایه، با خاورمیانه، با اروپا، با کشورهای دیگه، رقابت با چین، رقابت با کدوم کشور رقیب شما، تا اون حد جلو میبرن قضیه رو که به طرف بگن آقا ما رو کار شما سرمایه گذاری میکنیم یا نمیکنیم. اونجا اون سرمایه گذار آگاهه. ولی وقتی یه نفر بیاد پیش من بگه آقا من تتوکار خوبیم، من تتو حرفه‌ایم، 5 سال تتو میزنم، تو مغازه بگی کار از من،
میگم بیا برو بابا. تو اگه این کاره بودی، تو اگه کاسبی رو میتونستی بگردونی، تو اگه پول تو جیبت میموند، بعد 5 سال یه زیر پله واسه خودت میگرفتی. بعد میومدی به من میگفتی آقا بیا بریم زیر پله رو تبدیل مغازه‌اش کنیم. حداقل من یه ذره متقاعد بشم، جرئت بکنم بیام وسط. دقیقاً. متوجه شدی چی شد؟ بله. سرمایه گذار آگاه اینجوری میاد جلو. سرمایه گذاری که غیر از این میاد جلو 2 تا مشکل داره. یا سوء نیت داره، اصلا مشکل داره، این برنامه ریزی دیگه ای کرده، یا اصلا کلا نمیدونه سرمایه گذاری یعنی چی، یعنی ناآگاهه. این ناآگاهی کار دست شما میده، چون فردا به 6 ماه نرسیده میاد میگه سود من کو. نمیدونسته که چیکار باید خاکخوری بکنه، که فکر میکرده الان بیاد یه مغازه بگیره، از ماه دیگه مثلا نشسته حساب کرده خب من یه مغازه بخرم الان مثلا 15 میلیارد، خب این معادلش بره دو بانک چقدر سود به من میده. یه سری اینجوری اینقدر کوتاه فکر میکنن ها. بره تو بانک چقدر به من سود میده، خب میشه ماهی 120 میلیون سود بانکی. خب اگر من الان بذارم مغازه بخرم، خب دیگه باید 120 میلیون به من بده دیگه. کاسبی هم که داریم میکنیم اونجا، زحمت هم که داریم میکشیم دیگه، نباید اندازه بانک به ما سود بده. میاد در ماه دوم بهت میگه 120 میلیون من کو. چیکار داری میکنی توی این مغازه؟ این یه مورد از 100 تا موردی که ممکنه برای شما پیش بیاره ها. شروع میکنه جنگ روانی، شروع میشه جنگ اعصاب، شروع میشه بزن شروع میشه حرف فلان. 6 ماه بعد همه چی رفت رو هوا. شما اگه خودت تنها شروع میکردی بعد 6 ماه حداقل به 10 میلیونی رسیده بودی. ولی الان بعد 6 ماه دوباره اون ماره نیشت زد، برگشت اومده نشست نقطه اول دوباره. پس باید بدونی سرمایه گذارت چجور آدمیه. آگاهانه داره این کارو میکنه یا ناآگاهانه. اگه ناآگاهانه است من سعی میکنم زیاد آگاهش نکنی، خیلی انرژی میگیره ازت. این آدم اینقدر بی تجربه هست که اگه میخواست آگاه بشه تا حالا شده بود. خب زیاد انرژی نذارش. خب من باشم این آدم رو میخوابونم تو آب نمک، کار خودم میبرم جلو، به یه حدی رسید مثل وامه بود. گفتم وام کجا به درد میخوره؟ بخوای سرمایه گذاری کنی باش. شما 70% داری، 30% کم داری، میری وام میگیری. کسی که 10% داره 90% میره وام میگیره نادانه، اشتباه محضه. فنی حرفه‌ای الان یه وامی گذاشته بود برای ماها که به ازای هر نیروی کاری 150 میلیون وام میداد. برای من میشد 1 میلیارد و 500. رفتم اونجا مدارکم دادم، تاییدم شد، من فرستادم بانک، خودم انصراف دادم. 1 میلیارد و 500 چرا نگرفتی؟ انصراف دادم، نمیخوام. اون 1 میلیارد و 500 بلای جون من میشه. من وقتی اون پول رو وارد کارم میکنم که 6 ماه بعد، حالا مثال دارم میگم، 6 ماه بعد پول خودش برگرده. از 6 ماه به بعد دیگه اون پول به من فقط سود بده. وگرنه نمی کنم این کارو. ولی الان اکثرا من تا حالا لایوم گذاشتم، تو لایوم همه اینا رو توضیح دادم. از صفر وام میگیری میری مغازه میزنی 100% در اشتباهی. چون وقتی مغازه میزنی کفش 3 ماه خاکخوری داری، ولی وامت از ماه اول شروع میشه.
استرس میگیرتت. صبوری اصل اول بود، اون از بین میره. بعد تصمیمات اشتباه بر اثر استرس، تصمیم اشتباه یه ها میبینی تا اینجا رفته تو باطلاق، هیچ هم نمیتونه بکشتت بیرون. کسی هم که نمیکشه نام بیرون، بقیه تازه لقد هم میزنن برو پایین تر. کمتر داد فریاد کن گوشمون کر شد. پس سرمایه من اونو میخوابونم تو آب نمک اون شریک رو، تو خودم وقتی به یه حالتی رسیدم بهش میگم آقا باهات شراکت میخوای قطع کنی؟ باهات شراکت مدنی میکنم یا شریک نمیشم، مشارکت میکنم. یه سری هستن اینجوری، مثلا تو بازار آهن هست زیاده اینجوری، میگن آقا پولتو بده به من باش کار کنم. هیچی هم نیست. من شریک اون آهن فروشم؟ نه. به من اجازه میده برم اونجا حتی 10 دقیقه بشینم؟ نه. حالا شاید یه بار برم یه چایی بخورم، مهمان باشی، خوش اومدی، دوباره خوش اومدی، دفعه چهارم میگه چه تیبل میشه میای اینجا مگه مغازه باباته؟ اوناش برو بیرون بابا. یه 100 میلیون پول دادی یا چیکار کردی مگه؟ یه بار حالا سودتو سر ما اگه اومد میریزم برات دیگه. میدونی چی میگم؟ یه جوری جذب سرمایه میکنن. قانونی ترش میشه سهام فروشی. سهام میفروشن شرکت های بزرگ، شرکت های خورده پا و مغازهای خورده پا و بیزینس های کوچیک میان میگن آقا چقدر داری؟ من خودم مثلا 10 میلیارد دارم کار میکنم. تو میگه منم 500 میلیون دارم. میگم خب 500 تومن اگه لازم نداری بده من باش کار میکنم، سودشو بهت میدم. باش آهن خرید و فروش میکنم. اون درصد سود هم باید مشخص بشه چقدره. نه دیگه، اون درصد سود بستگی به بازار داره. تو یا به من اعتماد میکنی پول به من میدی یا نمیکنی، خداحافظ شو. خداحافظ شو. دیگه وای نمیسم بگم پولو بیار به من بده 500 میلیون. میگم اگه میخوای من با پولت کار میکنم. آهنم سودش خوبه، به ضررم داره ها، ولی سودم داره. هر چقدر خودم خیر کنم تو هم میکنی، من ضرر کنم تو هم ضرر میکنی. دوست داری بسم الله، دوست نداری خداحافظ برو بیرون. با همین لحن صحبت میکنن، پول جذب میکنن خورد 100 تومن این 500 تومن اون 1 میلیارد از اون، یهو 10 میلیارد خودشون میشه 20 میلیارد. شروع میکنن باش کار کردن. حالا تو بازار اعتبار مال کیه؟ مال اونی که 20 میلیارد داره. کاری ندارن تو رفتی اکی این اون جذب سرمایه کردی که. یعنی الان داری قشنگ سود رو سود میکنی. کاسبی که 10 میلیارد تو بازار مراودت داره با کاسبی که 20 میلیارد داره خیلی فرق داره. یعنی داری به سرمایه اعتباری و مراودتی هم داری اضافه میکنی. اوکی؟ چی چند تا نشون. اینم یه مسیرشه، یعنی به جای شراکت کردن مشارکت میکنم. ولی اگر این شخص آگاه سوء نیت هم نداره و حالا میگم آقا ما صورت دیگری هم وجود داره که از این دو حالت خارجه، یعنی شخصی آدم خیره، دستش هم بازه، پولش هم نیاز نداره، تلاش شما رو هم دیده، دوست داره به شما کمک بکنه. من خودم این اتفاق برام افتاده. تا حالا باید چندین نفر مغازه خریدن، خونه خریدن برای کسایی نیازمند بودن. من دارم حالا احتمالات میگم. خب من واسه خودم این اتفاق افتاده، خودم این کارو واسه بعضیا کردم، ولی با قرارداد، با ذکر جزئیات. قراردادی که قانونی باشه، پیش وکیل تنظیم بشه. حتما. البته این قراردادها توجیه قانونی 100% ندارد. یعنی دفترخونه ها مهر نمی کنن، مهر برجسته روش نمیزنن.
بعضی از دفترخونه ها این کارو میکنن. مثلا تو کرج من 7-8 تا دفترخونه رفتم انجام ندادم، یه نفر فقط انجام داد. بقیه میگفتن آقا اصلا همچین چیزی نداریم ما در چیز دفترخونه. آره نداریم که یه همچین چیز مهر کنیم. ولی چرا؟ قرارداد نوشته میشه، امضا، اثر انگشت، شاهد، توجیه قانونی تو دادگاه داره. الان تو این قرارداد چی باید نوشته؟ خیلی چیزا باید ذکر بشه، خیلی زیاده، یه صفحه 2 صفحه نیست. تمام جوانبش باید تمام جوانب خنده‌دارترین چیزها باید توش ذکر بشه. حتی اینکه سرمایه گذار اجازه داره بیاد اونجا یا نه، اگه میاد وظیفه داره بیاد یا نه، اگه وظیفه داره بیاد کی باید بیاد کی باید بره. ساعت کاری مشخص. بله، همه چیز باید مشخص بشه. چه تاریخی دقیقا شما گردش مالی ماهانه‌تون رو میگیرید، فصلیتون رو میگیرید، سالیانه‌تون رو میگیرید، حتی تا شماره تماس ها. این متن قرارداد من به کلاس هفتی ها میدن، دارمش. خب حتی تو شماره تماس ها، شماره موبایل مال منه، مال توی که مال توه. الان تو کارت ویزیت داره شماره موبایل ذکر میشه. الان یا میریم خط مشترک میخریم ذکر میکنیم تو کارت ویزیت، یا اینکه همین الان تکلیفش مشخصه. اسم برند باید اسمش مشخص، تکلیفش مشخص بشه. آقا این اسم برند بعد 10 سال مال کیه بالاخره؟ مالکیت برند یه جورایی باید همون اول مشخص همون اول جنگ اول به هر صلح آخر است. شما هر نوع شراکتی رو شروع بکنی باید به فکر یه روز تمام شدنش باشی. خواه ناخواه باید تموم شه یه روزی. چیز طبیعیه. ولی خب میدونی من خودم چی فکر کردم استاد؟ من گفتم این آقایی که داره مثلا خانومش میگه بیاد اینجا، نه مهارتی داره نه هنری داره. خب اینو باید بررسی بشه. الان چی نداره. یعنی اگر که شراکتم بخواد تموم بشه، احساسم اینه با توجه اون شناختی که شما میگین پیدا بکنم، احساسم اینه که من به قولی چیزی از دست ندادم که به تونستم برندم و یه جور اول صبر کن ببینیم شما نیاز داری اصلا به شراکت. خب شراکت بخواد انجام بشه، اون به قولی پله هایی که میخواد برم زودتر میره به بالا دیگه. به نظر من این اون وقت بخواد صعود کنی هم زودتر صعود میکنی. میافتم تمام مصطفی میشکنه. اینجوری اگه یک هر رفتی یه برگشتی داره دیگه. بشکنه اون وقت کلا میشکنه. اونم هستش. آره روی این باید تست کنم. روی این باید خیلی به قول شما ببین شما هر تجربه‌ای تو کارت داری، میخوای کسب و کارتو شروع بکنی، خب یه امتیاز براش بذار. میگیم 50. باید 50 باشی تا کسب و کار خودتو ببری جلو. وقتی میخوای شراکتی اینو ببری جلو باید 100 تا داشته باشی. 100 تا باید داشته باشی. 100 تا تجربه باید داشته باشی. یعنی دیگه 50 تا کار جمع نمیکنه برات. چرا؟ چون حالا هم باید حواست به خودت باشه، هم حواست به شریکت باشه. یعنی هم وقت خودتو آروم کنی هم اونو، هم خودتو کنترل کنی هم اونو، هم به خودت جواب پس بدی هم به اون. حالا من بیام رو 50 تای خودم سرمایه گذاری کنم، اینجوری پیش برم. درسته که شراکت بنده ها نه متوجه منظورت شدم کاملا. یه جوری بریم جلو که بریم مستقیم بریم، نریم ادامه دار باشه، برگردیم ادامه دار باشه. ولی خب حالا مثلا من بخوام روی 50% خودم کار کنم، خب شاید مثلا در عرض 6 ماه من 50 خودم رو به 100 برسونم. شاید که نه، باید برسونم، یقینا باید این کار بکنم. باید کارو جمع میکنم. ولی اگر که بخوام شراکتی داشته باشم که بدون برنامه باشه و این چیزایی که شما فرمودید توش رعایت نشده باشه، تمام اون 100 رو یه جا دست میدم. دیگه تمام میشه میره. پس بهتر اینه که اول بیام رو خودم کار کنم، به قول شما 50 خودم رو به 100 برسونم، بعد حالا بیام مشارکتی کار کنم که اون اعتبار تو بازار بر من باشه. تجربه مهارت مال من باشه. حالا اینجوری به خودم بگم حالا من با این کاری، با این هنری که دارم، با این تجربه‌ای که دارم، دست یکی دیگه هم دارم میگیرم. خیلی اینجوری کار میکنن تو بازار. بعد من نتیجه رو دیدم. اونایی که با هم شریک میشن،
دوتایی میان یه جایی رو میگیرن، تولید میکنن یا دفتر پخش میزنن، کار میکنن، اکثرا به مشکلات زیادی میخورن. یعنی مشکلات خیلی زیادی دارم میگم، به مشکلات خیلی زیادی میخورن. ولی اونهایی که من یه مجموعه دارم، اینم یه مجموعه داره، خب میرم بهش میگم آقا مشارکت کنیم، بده بستون کنیم، بیایم مثلا یه دفتر مشترک بزنیم 2 سال توی مثلا کوچه رضوی هفته تی، میگه آره بیا بزنیم. اینا خیلی کمتر به مشکل میخورن. یعنی چی؟ من مجموعه خودمو دارم، اونم مجموعه خودشو داره، من تولید خودمو میکنم، گردش مالی خودمو دارم، اینم تولید خودی گردش مالی خودشو داره. خب منتها من تو مثلا جمهوری ام، ایشون تو میدون ولیعصره، میگیم آقا هفته تیرم بازار خوبیه، بریم 2 سال با هم دیگه، چون تنهایی بخوایم بریم بهمون فشار میاد. خب من نمیتونم یهو تنهایی برم یه دفتر بگیرم تو هفته تیر. بیا نصفش هم تو بده، 2 تایی بگیریم، نصف رگالا رو تو بذار، نصف رگالا رو من میذارم، هرچی تو فروختی مال خودت، هرچی من فروختم مال خودم، خرج اونجا هم نصف. هر کی زرنگ بود بیشتر بفروشه، یه میز تو بذار، یه میزم من میذارم، 2 تا فروشنده میذاریم اونجا، هر کسی زمینه کار خودشو پیش ببره اونجا. آره تداخل هست، مشکل به وجود میاد، خب ولی خیلی کمتر از اون اولیه است. بعد میگه آقا 2 سال یه قرارداد 2 ساله ببندیم اونجا کار کنیم، ببینیم جواب میده، جواب نده بعد 2 سال جمع میکنیم دیگه، دوباره برمیگردیم تو لونه‌های خودمون، اپی نمیریم که. مجموعه خودتون هستن هنوز. خب حالا مثلا من باشم میگم آقا یه جایی رو اندازی میکنم، یه مزونی رو فلان، یعنی داستانا، بعد میگم مثلا ما آقای سرمایه گذار میگم ببین تو یه مغازه بزن، مدیریت اونجا با من، به شرطی که من این تعداد رگال اونجا داشته باشم. من خیرم بر اینه که کارامو اونجا میفروشم بیشتر، تو هم خیرت بر اینه که یه نفر خودی داری داره مجموعه رو میچرخونه، از جای دیگه هم کار میاری اونجا میذاری میفروشی. 2 سال رو هم دیگه کار میکنیم، بعد 2 سال اگه دیدیم خیر داره ادامه میدیم، اگه دیدیم خیر نداره، اصلا قرارداد باید تاریخ شروع و پایان داشته باشه، نداشته باشه اون قرارداد اصلا قانونی نیست. خب شما تاریخ شروع و پایان تو دقیق مشخص میکنیم، مثلا میزنید 2 سال، تا 2 سال هم پایبندید با اون قرارداد. خب بعد 2 سال اگه خیر داد میگه آقا ادامه میدیم، شرایط جدید اعلام میکنیم، من رگالامو بیشتر میکنم، تا هم قوی تر شدی، فروشت رفته بالاتر، دوباره 2 نفر خیر بیشتری میبریم، همینجوری 1 سال 2 سال ما هم میریم جلو، هر جا هم کیف نکردیم میکشیم کنار، من برمیگردم تو مزون خودم، تو هم که مغازه راه افتاده دیگه، تمام شده رفت، اسم برندت هم مال خودت، اسم مزون منم مال خودم. الان با این که من بیام توی مزونم این فروشگاه رو راه بندازم، مزون چند متره؟ فعلا 12 متر. 12 متره. اونی که به عنوان انبار گرفته بودی، همون که با هم 12 متره. آره اون 12 متره، حالا که این آتیش گرفته اونجا رو داری می‌کنی مرکز خودت. اونجا مرکز خودم کردم دیگه. خب اونجا رو فروشگاه کنی؟ من میگم که چون محیطی که الان توش هستم اصلا مناسب نیست. ما توی لایوا زیاد شما گفتید اگه دیدی محیطت مناسب کارت نیست جابجاش کن. خب من باید اینجا فعلا موقتم، باید محیطمو جابجا کنم. خب. حالا کجا باید برم؟ یا یعنی کدومش درسته؟ یعنی من برم مثلا تو بازار، مثلا پاساژ مجد مشهد برم اونجا که همه مزونن، منم یه جایی داشته باشم، یا نه بیام مثلا تو امام خمینی که هیچ مزونی وجود نداره جا بزنم. جفتش هم درسته. اونجا دقیقاً چیزی که تو کلاس 7 گفتم همین بود. گفتم ببین ما 2 حالت بهترین حالتیم. 1 یا میریم جایی کار میکنیم که بورسه، من میرم جایی لباس عروس میزنم مثل خیابون داریوشه کرج، خیابون داریوش، بورس لوازم اجاره میدن واسه جشن و مجالس و اینا با لباس عروس و این حرفا. یا میرم اونجا یا میرم یه جایی که هیچ کسی نباشه، فقط منم اونجا که دارم عروس کار میکنم.
سبک کاری این دوتا با هم دیگه خیلی متفاوته. وقتی میرم تو جایی که همه بورسن باید یه جور دیگه قیمت گذاریام، مدلام، کیفیتم، مشتری مداریم، تبلیغاتم، همه چیم تغییر باید بکنه. وقتی میرم جایی که هیچکی نیست باز همه چیز تغییر میکنه. و این که اصلا اگر که من بخوام بیام حالا کنار این لباسزی که خورده دارم پیش میرم، الان میخوام خودم کشوندم به یه حدی، الان من دارم چند ماه بعدمو میبینم، من میخوام بازار تابستون رو دستم بگیرم. از آموزش‌ها من یاد گرفتم چیزی که تو بازار داره تولید میشه رو من تولید نمی کنم. یعنی مثلا اگر همه دارن کشمیر کار میکنن، من نمیام کشمیر بزنم، مثلا میام فوت میزنم. این یک ریسکیه دیگه. محتواشو بلدی؟ ولی تولید محتواش تو کلاس 10 داریم یاد میگیریم دیگه، کامل توضیح گرفتیم دیگه. باید آره. من یه چیزی رو گفتم، یه چیزی دیگه هم پشتبندش گفتم شما اگه میخوای برد کنی، ببین دوباره ما چند تا لاین تولید داشتیم. یه لاین یه لاینی که تیراژ بالا سود پایین، یه دونه تیراژ پایین سود بالا، یه دونه هم حد وسط، هم توی اینه هم تو اونه. خب اینا باید محتواسازی مختص به خودشونو داشته باشن. اگر شما بیای برخلاف جهت بازار پیش بری، بخوای خاص کار بکنی، مشتری خاص بگیری که بتونی قیمت گذاری بکنی، اصلا چرا داری این کارو میکنی؟ وقتی همه دارن کشمیر تولید میکنن، شما نمیخوای بری سراغ کشمیر، میری سراغ یه پارچه‌ای که اسم و رسم نداره و خیلی‌ها نمیشناسن، چرا داری این کارو میکنی؟ اگه بشناسمش به اون طرف که چی چیز بهتره برای اینکه باشه. قیمتش قمه، قیمتش هم آره، قیمتش وایرال نشده. کسی نمیدونه این پارچه که شما داری کار میکنی متر چنده. کشمیر رو اگه شما 500 تومنه بکنی 520,000 تومن هیچکی نمیخره. چرا؟ چون همه میدونن آقا این 480 تومن هم حتی فروخته میشه. ولی چیزی که هنوز هیچکی ندیده رو که کسی نمیدونه چنده، قیمتش چنده. پس من واسه چی دارم میرم رو پارچه ناشناخته، رو پارچه خاص، رو پارچه‌ای که هر جایی نیست؟ برای اینکه قیمت بتونم بزنم، مشتری قیمت گذار نشه، من قیمت گذار بشم. خب پس اینجا دارم سودو میبرم بالا دیگه، قیمتو دارم میبرم بالا، حاشیه سودم دارم باش میبرم بالا. خب این قضیه تولید محتوا میخواد. مشتری اگه نفهمه این چیزی که شما داری بهش میگی، خوب اگر نباشه، آره اصلا نمیاد سمتش. میگه خب چه فرقی داره با کشمیر؟ انا همه اون حالا بیا حالیش کن بابا، این خیلی فرق داره. پس تولید محتواش خیلی مهمه اینجا. اگر تولید محتوا نکنم و خلاف بازار کار کنم میفتم. این اینستاگرام نیستا، تا بوده تولید محتوا وجود داشته. زمان تیرکمون هم تولید محتوا وجود داشته، اون تو شکلش فرق میکرد. اونا در حد تبلیغ کردن، به قول تبلیغشون با الان ما فرق میکرد. اصلا تبلیغ از اول بشریت بوده. اون موقع اینستایی وجود نداشته، ولی خب تبلیغای دهان به دهان به قول اینجوری بوده، مشتری بیاره، اینجور چیزا بوده و وقتی که مردم موج اول دنیا موج کشاورزی بود، آره، که مردم فهمیدن میتونن یک جا ساکن بشن، که روستاها به وجود اومدن. خب از همون روز تبلیغات شروع شد. اتفاقا تو این زمینه مردم گفتن آقا مبادله کالا به کالا بود دیگه. آره، یه چیز بده کشت انجام دادن، سبزیجات، میوه‌جات، گندم. بعد تبلیغ شد که آقا تو گندم بخری نون باش میپزی، اونم میگفت میوه بخری این اتفاق برات میفته. طرف پس حالا گندم میداد، میوه میگرفت. اگه نمیدونست اون میوه چه خاصیتی داره، چه اتفاقی میفته، چه لذتی توشه، واسه چی باید گندمشو میداد میوه میگرفت؟ قاعدتا این کار نمیکرد. به رسم خودشون اون موقع این کارو میکردن. این تبلیغات انجام میشده، نیازسازی انجام میشده، تا الان که دیگه الا ماشاءالله هممون یه پا بازیگریم دیگه. سوم و چهارم هم رسیدیم. من اتفاقا توی زمینه تبلیغات به دنیا می اومدیم. چی شدی؟ دنیا زیرو کرده بودیم تا الان. دنگم توی زمینه تبلیغات اومدم وارد مجموعه آینوتی شدم. رفتم شروع کردم کسی آموزش‌های
مجموعه آینوتی رو از خود ما چیز کردی؟ نه اصلا من اون موقعی که آینوتی آشنا اصلا کلاس 10 هنوز شروع نکرده بودم. بعد با آینوتی آشنا شدم، با اون پنل‌های پیامکیش، با همه چیزایی که داشت. بعد رفتم وارد مجموعه شدم از طریق یکی الان پنلشو داری؟ آره وارد مجموعه شدم، پنلشو گرفتم و الان دارم. اتفاقا پسرم داشت تو طرق مجموعه خودم یه کافی شاپ میزد. بعد که من مزون رو زدم، من خب میومد به من میگفت که مامان چرا خب اینقدر برای مغازه هزینه میکنیم؟ گفتم مامان نگاه کن مغازه باید اینجوری باشه، استادم بگه باید اینجوری باشه. مغازه خیلی شیکه. متاسفانه گرفتم پارسال هنوز عکسش تو گروه داره دست به دست میشه. هنوز دارن چیز میکنن و من خیلی متاسفم که سوزوندنش، ولی خب همشو درست کردم. من دنبال یه جایی هم که میگم الان که اونی که حالا هر چقدر بقیه بگن آتش سوزی یک اتفاق بوده، من میگم یک عمد بوده. چیزایی دیدم که عمدشو مطمئنم عمد بوده. پس الان میرم یه ذره سخت‌تر میزنم. آره چون نگاه کنی اصلا منو تحریک کرده برم یه جایی بهتر، یه چیز بهتر بزنم. بذار بسوزه دیگه. اون که میخواد این کار دنبال هدف بوده بذار بسوزه. و با توضیحاتی که دادم من پایین بخوام رحیمی نشون دادم، یادم باشه به شما هم نشون میدم. پسر من رفت تو همون مجموعه که اطراف همه قهوه فروشی و کافی شاپ اونجور چیزا زدن، یه کافی شاپ زد با توجه به آموزش‌های کلاس 7 که من هی بروز کرده بودم. مثلا یک مجموعه باید اینجوری باشه. چنان این کافی شاپ کوچولوی، یعنی شاید فکر کنم همون نصف باشه. اساس آموزش‌های کلاس 7. اساس کلاس 7 ما اومد با توضیحات من بهش دادم. یک کافی شاپ زد توی محیط خیلی کوچیک و اینقدر این شیک و دلنشین و گرم و اینقدر مشتری تو این اومد وارد شد تو همین 10 روزی که تازه راه افتاده. ماشاءالله. چون اصلا یه چیز متفاوت بود و میدیدن همه میرفتن مثلا یه مغازه قهوه فروشی قهوه میخوردن، مثلا اینا اومدن محصولات متفاوتی زدن. اصلا اون دکوری که زدن، همون دکوری که اونجا زدن، همون کاری که کردن، همون قهوه‌ای که کاپی مثلا مغازه کنارشون داره 25 تومن دارن میدن 40 تومن و بیشتر هم دارن میفروشن. یه روز من رفتم گفتم علی چه فرقی کرد مامان این با اون؟ هیچ فرقی نمیکنه مامان، این ظاهر مغازه ما فرق میکنه. اینا هیچ فرقی نمیکنه، هیچ همونه توی فنجون شیک اومده ریخته شده. همونه اومده مثلا توی فضای مثلا یه موزیک خیلی قشنگ. قرار نبوده اون شخص قهوه بخوره که حالش خوب باشه و حالش خوب شد و به محض اینکه اومدن دخترم هم دست به کار شد، شروع کرد کیکای کافی شاپی زد تو خونه خودش. یه خانواده افتادیم توی این کافی شاپه و داره خدا رو شکر پیش میره. دخترم من دانشگاه امسال قبول شد، شهرستان قبول شد، 3 روز در هفته میاد مشهد، اون 3 روزو داره کیک میزنه برای مغازه داداشش. و الان هم گفته دقیقاً دخترم من دانشجوی حسابداریه، گفته الان دارم باهاتون همکاری میکنم که پیش بریم، فقط دارم پول مواد میگیرم ازتون، اما به سود رسیدین من سود امسال و سال آینده رو با هم میگیرم. حساب کتاب دانشجوی حسابداری و حساب کتابش خیلی خوبه. و هر از گاهی هم که مثلا من کلیپی میذارم مثلا دارم اینجور چیزا رو گوش میدم، احساس میکنم یواشکی به مثلا زاهد مثلا بیان میکنه نه مامان چرا همش از اینا گوش میدی، ولی احساس یعنی میبینم داره اون برنامه پیش میبره. به دخترت بگو کیکایی که میزنه بر پایه پروتئین و آمینو و وی آمینو کلا پایه پروتئین، یعنی پروتئین بار بزنه. خب به هیچ عنوان قند توش استفاده نکنه و این رو توضیح بدن به مشتریاشون، چون الان اکثرا مشکل چاقی دارن. خانوما که خیلی حساسن، اگه بفهمن کیکی اونجاست که باعث چاقی که نمیشه، هیچ باعث قوتشون هم میشه، به جای یه دونه 2 تا میخورن. بعد اصلا من اینکه آقا من خدام این کیک یکم هنرجو هست، خانم بسیری از موقع میاد درست میکنه و هم داره میاره، مثلا من با خیال راحت میخورم، یعنی میخورم میگم آخه از وجدان ندارم بعد خوردن اون کیک. هی نمیخوام بخورم چون معمولا کیکی که ما بستنی میخوریم، کیک میخوریم، شیرینی میخوریم، دقیقاً خیلی بعدش عذاب وجدانی داره. عذاب وجدان داره. اگه به فکر تناسب انداممون باشی، عذاب وجدانه رو ازش ورداره، درآمد خودش میاد. خب ببین چند درصد کیکش پرفروش‌تر میشه. فقط بعد اینو
تولید محتوا بکنه. بعدش اتفاقا اینا اومدن مثلا تو قهوه‌هاشون هم چیکاری کردن، مثلا تو زبونا انداختن که ما داریم قهوه سبز رو مثلا مخلوط میزنیم که درست مثلا طعمش هم چیزتر شه، ولی کسایی که میخوان برن باشگاه خیلی عالیه قبل از ورزش این کارو بکنن. و تمام مجموعه من دیدم، مثلا خودم باشگاه هر روز، من یه تایم ورزش دارم هر روز باشگاه میرم، دیدم مثلا بچه‌هایی که میان باشگاه با کاپای فنجونی که مارک مغازه پسر من روشه دارن وارد باشگاه میشن و شاید من اصلا نشناسن. بعد میپرسم ازشون چرا اینو خریدین؟ بعد میگه اینقدر این خوبه قبل ورزش بخوری. حالا من که میدونم پسر من هیچ کاری نکرده، همون قهوه مغازه بغلی است. نه دیگه کساد نمیشه، ولی خب یعنی منظورم اینه که بتونی بشناسونی به طرف مقابل، به قول شما توضیحات بدی میره. حالا من تصمیمم بر اینه که مزونمو بزنم خیلی شیک‌تر از دفعه قبل. اصلا مهم. آره فقط ببین الان من به نظر من مشکل شما مشکل برنامه‌ریزی اول نیست. اول مشکل شما مشکل اینه که سعی نکن سری دهن مردمو ببندی. خیلی دلم میخواد این کارو. نه این کارو نکن. صبور بودنه. آره سری دهن مردمو نبند. بذار اونم زیاد حرف بزنه، بذار تو فکرش بیشتر کیف کنه. وقتی بچزه بیشتر میچزه. یعنی تو همین جای کوچیکی که الان دارم شروع کنم کارمو. آره صبوری کن بذار یه مقدار کار بره جلو. شریک اگه میخوای بگیری فعلا نگهش دار، خودتو به حالت استیبلی برسون، پیجتو بیار بالا، تولید محتوا رو یاد بگیر، سپایه گذاشتن، فیلم گرفتن، صحبت کردن، فن بیان، کلاس 10 اینا رو تمرین بکن و همون شخصی دوزی تو فعلا ببر جلو. این شب عید رو پشت سر بذاری و تو شب عید تبلیغات سنتی تو داشته باش، حتما تبلیغات تراکتی، تبلیغات چسبان روی سنگ فرش خیلی جواب میده، بیشتر از تراکت جواب میده. خب بده برات چاپ بکنن، یه نفرم پیدا کن ببره برات بچسبونه اول صبح. خب که خلوته. اینا تبلیغات سنتیه. تبلیغات سنتی جواب میده، هیچ وقت بین نمیره. هنوز هستن آدم هایی که فکر میکنن فضای مجازی فتوشاپه و باورش ندارن. از اون ور آدمایی هستن که واسه خودشون آر میدونن که اگه تو فضای مجازی خرید نکنن. میگن باید تبلیغات در فضای مجازی دیده شود وگرنه اعتبار ندارد. هر دو دسته آدم وجود داره. خب پس تبلیغات سنتی تو داشته باش و بیلبورد هنوز زوده برات، نمیگم سمتش برو، ولی بیلبورد پمپ بنزین رو میتونی بگیری اگه پولت رسید. خب جزء ارزون ترین بیلبورد هاست ولی بازدید خیلی خوبی هم داره. خب سعی کن نزدیک محل کارت باشه هر کاری میکنی. سنتی ها رو زیاد از محیط محل کار دور نشم. خب جوری که مثلا دیگه با ماشین نهایتا 10 دقیقه فاصله داشته باشه، 1 رو فاصله داشته باشه. بیشتر از اون خود تاثیرش کمتر میشه. دورتر از اون دیگه میرن تو فضای مجازی میشه. خب و یا خود مشتری یا برات مشتری میارن. شما این کارا رو بکن، آهسته پیوسته بیا جلو. تجربیاتت هم که از قبل داشتی، یعنی سرمایه‌های دانشیت میاد دوباره به کار اضافه میشه و این وسط آرامشه بهت برسه، رشد میکنی، رشد پیش میاد. و این باید آرامش اعصاب داشته باشه. هر قیمت به هر روشی شده خودتو آروم نگه دار. دریا متلاطمه، کشتی داره این ور میشه، شما اینجوری تناوب بگیر، اینجوری دریا رو نگاه کن، نه همشون تکون بخورن، تو که غرق نمیشی که، بیافتی تو آبم شنا بلدی، مشکلی نداری که. بس استرس چی داری؟ همون شده. استرس حذف شه خیلی از چیزا درست میشه. بعد در کنار این، پس من فعلا تا عید با همین شخص دوزیم پیش برم، بازار شب عیدمو با شخص دوزی پر کنم. آره ان شاء الله برای تابستون برنامه داشته باشم که آینوتی حتما همچنان فعال باقی بمونه. فعال بذارم آینوتیمو. آره. و این که خب حالا اگر که بخوام در کنارش یک
مثلا برای آینده، سال آینده مثلا من بهاره بخوام یه چند تا تولید مزونی داشته باشم از خودم، بیام روی چیزایی که خیلی خاصه کار کنم یا نه یه چیزایی که معمول. الان نگاه کن تو مجموعه که من هستم، من میگم دلار اینا کار کن، هر دوتاشو داشته باشم. هر دوتاش. خب یه رصد بکن شب عید آخراش، یعنی 5 روز مونده به آخر سال یا 2 روز مونده به آخر سال، مدل هایی که تو همه ویترینا داری میبینی میشن مدل ملی. اصطلاحا ما بهش میگیم مدل ملی، یعنی همه که وایرال شد. خب این مدل ها زود از بین میرن، چون یهو همه گیر میشن، یهو شور میشه، لوس میشه، دیگه کسی نمیپوشه. خب اگر سراغ همچین مدل هایی خواستی بری، این همه تجربه بازاریه، ما پدرم در اومده، اگه خواستیم سراغ همچین مدل هایی بری حواست باشه تا یه ماه بعد عید بیشتر عمر مفید نداره. تو همون هولوش یه ماه 2 ماهه. حالا این وسط اگر شما با فروشگاهدارها در ارتباط باشی، مخصوصا صندوقدار اون فروشگاه، خب یک سری مدل های پرفروش دیگر رو هم به شما آمار میده که وایرال نشده، مثل اینا تبدیل به مدل ملی نشده ولی خیلی پرفروشن. حالا یا به خاطر تولید راحتشونه، یا به خاطر قیمت پایینشونه، یا به خاطر حاشیه سود بالاشونه. خب خیلی پرفروشن، خیلی خوبن، میتونی رو اونا کار بکنی. اونا توی تا تابستون رو جواب میدن. تابستون رو جواب میدن. پس این حاشیه سودش پایینه ها. باشم. حاشیه سودش پایینه. الان نگاه کن تو ولی مشتری میگیره واسط. ولی باید بتونی رقابت کنی با قیمت تولید کننده. آره. الان همین می‌خواستم تو محیطی که من هستم، مثلا طرف میاد پیش من می‌خواد یه مانتو بدوزم براش، مثلا من قیمت مانتوم خیلی مثلا به نظر خودم خیلی دارم پایین میگه نه خانم فلانی داره و من 200 تومن میدوزه. بعد میگم خب باش پیشم خانم فلانی 200 تومن. نه ببین بحث شخصی دوزی با لباس آماده فرق میکنه. بعد به همین خاطر من مثلا هیچ وقت نیومدم بیام بکشم خودمو پایین تا به نه ببین شما وقتی داری آنلاین شاپی کار میکنی دیگه نباید به این موضوع فکر کنی. تو آنلاین شاپ چرا؟ آنلاین شاپ هم شما داری لباس آماده میفروشی. طرف نمیتونه بگه آقا فلانی داره واسه من ارزونتر میدوزه. شما لباس آماده آنلاین شاپی داری میفروشی. اصلا این حرف نمیاد دیگه. تموم شده رفت. بهترم هست. آره شما تولیدت انجام دادی. خب این وسط فقط میمونه نوع صحبت کردن جلوی دوربین که 99.9% هنرجوی ما من ندیدم جلوی دوربین حرف بزنن. اون تولید محتوا اصلا حرف نمیزنن. نمیدونم چرا. خیاط باشه حرف نمیزنه. اکثر اونایی که آنلاین شاپ دارن میان جلوی دوربین بلبل زبونی میکنن، خیلی قشنگ توضیح میده. این صورتیش جیگره، من که خیلی خوشم اومد، یعنی جون میده برای مهمونی. میری ببینی خیاط نیست، خیلی قشنگ صحبت میکنه، خوب حرف گرم داره میفروشه. خب تو که خیاطی، این حرف زدن رو بهش بچسبون تمامش کن بره دیگه. آره دیگه کلی پیشرفت میشه. چیه مگه این صورتی جیگر قشنگ جون میده برای اینکه ست کنی بری مهمونی؟ چیز بدیه؟ نه. خارج از عرف دین و مذهبته؟ اصلا. یه سری چیزا ما بهانه میکنیم استاد برای خودمون. نه بابا بیا قشنگ صحبت کن، آنلاین شاپی بیا صحبت کن، مشتری هم نیاد بگه فلانی ارزونتر میدوزه بود. خب الان استاد اگر بیام مثلا تو عید مثلا من میخوام بازار شب عید رو یه جوری دیگه دست بگیرم، بیام یه آنلاین شاپ اینجوری داشته باشم، تولیدات دیگه رو همون میگم دیگه، من بیام یه آنلاین شاپ بزنم، یه پیجم بیام بالا. چیز سبزه شب عیده که الان بکاری. نه منظورم این نیست. منظورم اینه که الان که خب من که خب نمیتونم، یعنی الان توان تولید رو ندارم اونقدی، باید با شخصیت خودم پیش ببرم، ولی کنار این بیام از یک تولیدی دیگه که یه ذره کارش بهتر و چیزه، بیام یه آنلاین شاپ اینجوری با یه تولیدی دیگه کار بکنم، درآمده رو بیارم. من آنلاین شاپته نه محصول که میگین زود رشد نمیکنه. شما تا بیای این پیج رو بیاری بالا 6 ماه به بالا کار داری روش.
البته تو محیطی که الان من دارم کار میکنم این تازه به شرط شروط شما حداقل 3 ماه روز اول هر بزنم. روز ریلز بذاری، پست بذاری، هر روز تعداد مشخصی شما بیای استوری بذاری، تعامل بکنی، همه الگوریتم رو بلد باشی، قلابا رو بدونی، جذابیت ها رو بلد باشی، جلوی دوربین بیای حرف بزنی، داستان درست کنی، بلاگری آتیش بکنی، خیلی کارا بکنی، این پیج تازه بعد 3 ماه جون بگیره. تازه اگه همین کارا رو 3 ماه دیگه عیده دیگه. خب الان استاد نگاه کن تو منطقه که من هستم میگن این هک تو اینستاگرام داره میفروشه ببخشید دزده. اینقدر چیز شده این براشون جا افته، یعنی اصلا بیای پیج اینستا بهش نشون بدی میاد میگه ای تو کانال نداری، دنبال کانال بیشتر تو دنبال پیج. مثلا بخواد تبلیغ براش بکنی میاد. تو کار انجام میدی. من گفتم بیام تو ایتا هم بزنم. کار انجام میدی دیگه. شما پیج رو میزنی چرا اینجوری میکنید؟ آقا من چی ام این وسط؟ من قرار نیست با الگوی شما باشم. بله 100 البته. خب من چیکار دارم میکنم؟ من سایت دارم، اپلیکیشن اختصاصی دارم، یوتیوب دارم، آپارات دارم، پیج دارم، 2 تا دارم، 3-4 تا هم فن پیج، تلگرام، گروه دارم، 2 تا کانال دارم، 17 تا کانال تلگرامی کلاسی هم دارم، واتساپ هم دارم. تلگرام هم که بیزینسه، واتساپ هم که بیزینسه. همه اینا همزمان پیامک هم میدم دیگه. اعتبار بیشتر از این؟ در هر طرف قش بکنه من اونجا. پینترست هم بزنی من میام بالا. البته خبری توش نیست. فیسبوک هم که او از سال فکر کنم 89 بود 90 بود فیسبوک داره. الان اصلا چیزی که من متوجه شدم اولین کاری که باید بکنم تبلیغاتم رو رونق بدم. چه از طریق پیج چه از هر طریق دیگه. بعد هم کنار شخصی دوزیم کم کم خودم بکشم بالا، اون حامی رو فعلا تو آب نمک بذارمش و بعدم مشارکت باش برم. اگر که ببینم که آره خودت به این حالت استیبلی رسیده باشم به قول شما. آره تا بعد بتونم اونم اوکی. یه مشارکت موقت میکنی و باهاش نتیجه رو میبینی. الان خب برای اینکه نه دیگه باید صبر کنم که مزونم تغییر ندم. فعلا باید صبر کنم، عجله نکنم. عجله نکن که صدای بقیه باز بیشتر در نیاد. نه اصلا کاری نداری. عجله نکن. عجله بده. شلم نباش. نه شل که نیستم. تو همون تایمی هم که الان من از همون تایمی که مغازم دچار متشخصیه شد که یک مدت خب نتونستم کار کنم، دوباره شروع کردم تمام کلاسامو دوباره شروع کردم، دوباره دارم همه نکته برداری میکنم. یعنی احساس کردم من باید یه جایی کارم اشتباه آدم باید به موقع برسه. زود برسه دیر برسه فایده نداره. به وقتش بیاد بعد به وقتش باید برسه. بعد خودمو دلگرمی دادم، گفتم من هنوز 1 سال شروع کردم، خیلی جا دارم، خیلی راه دارم. اصلا توی این 1 سال من خیلی پیشرفت داشتم. یه چیزی بهت بگم، حالا برای شما آتیش گرفت. خب 100 مدل اتفاق دیگه هم وجود داره که میتونسته بیفته. درست شد؟ و انتظار اینو داشتی بدون اتفاق جلو بری؟ حقیقتا این همچین انتظار از روی اصلا نداریم. هر کاسبی که شروع میکنه یه مغازه میگیره، یه مزام میگیره، هر کاری میکنه، بوتیک کوچولو میزنه، هر کاری میکنه، انتظار داره که هیچ اتفاقی براش نیفته و یه خط صاف رو طی کنه، اینجوری بره بالا، همینجوری بره همینجوری برسه به عرش. نداریم همچین چیزی. شما اینه که رفتی بالا، زندگی سینوسیه، یه دونه اینجوری داری. اصلا تا این شکست نباشه بالا. الان داری برنامه‌ریزی می‌کنی واسه بالا رفتنه. خب چون افتادی پایین دیگه. می‌خوای دوباره بری بالا. ولی حواسم باید انتظار بعدی تو داشته باش، دوباره یه داستان دیگه داری. داستان پایینیه باش. پس حالا همون تخم مرغ بود که گفتی یه کیشی می‌ذارم یه جایی که حتی خودم هم دسترسی بهش نداشته باشم. دقیقاً همین کارو باید بکنم. آفرین. و این داستان ادامه داره تا قیامت. اصلا این یعنی اینکه من تو مسیر خوبی قرار گرفتم، یعنی درست دارم پیش میرم. چون دارم درست پیش میرم، حالا شکست اینجا پله برای من. یعنی اگه من الان بشکنم، الان من این دفعه شکستم، یه جورایی شکست خوردم، نه اینکه شکست چیزیه، یه جوری اصلا مسیرته. ولی این چیزه، این الان باعث شد که من این دفعه خب خیلی زودتر از دفعه قبل برم. یعنی من دفعه قبل اگه 1 ماه نشستم توی مغازه خالی که من با 23 متر جا چیکار کنم، الان خیلی قشنگ میتونم بگم با 12 متر جام چیکار دارم میکنم. خیلی راحت‌تر میتونم. این مسیر کسب و کار من اینه. چیز عجیبی نیست که بگی واو برای من اتفاق افتاده. نه، من پیش میرم استاد، صبورانه پیش میرم
و این قولو میدم که دفعه بعد که اومدم اینجا یک تولید خیلی انبوه قشنگی دارم میزنم. من مصداق شما داشتم حالا برای شما که مالی بوده، من مصداق داشتم، متاسفانه چند تا هم داشتم که جانی بوده، سرطان بوده و مشکلات خیلی بدتر، ولی هنرجو بلند شده دوباره شروع کرده. من همین الانم میگم دختر خودم من دخترم اصلا دوران طفولیتش مشکل داشت، مشکل کلیه داشت با هزینه‌های خیلی سنگین. همین الانم هنوز تحت درمانه با همون هزینه‌های خیلی سنگین و خدا رو شکر یه جوری پیش رفتم. تمام تلاشم این بوده که من باید یه کاری رو پیش ببرم که حداقل ممکن به هیچ جایی هم نرسم، علاوه بر این که هزینه درمان بچه خودم رو دارم تقبل میکنم، دور میکنم، بتونم کنار اون هزینه درمان یک مریضی که میاد تو درمانگاه ما، تو مطب ما داره میاد و نیاز داره، حالا در حد خیلی کم، اونم بتونم یه جورایی همکاری کنم باهاش. هیچ وقت حالا خدا رو شکر کم نیاوردم، هر وقت خودم زدم با تلاش خیلی بیشتری شروع کردم. اینقدر که همه الان منو دست گرفتن تو خانواده، یعنی میان میشینن تیکه میندازن، مطلق میندازن و من خیلی با خنده جوابشون رو میدم. خوبه میگم میبینیم و اون روزی هم میرسیم که من به شما بخندم، اشکال نداره، بگین و میگن و همونهایی که دارن این حرفا رو استاد به من میگن یه کاری میخوان انجام بدن، میان من مشورت میگیرن، میخوام مثلا این کارو بکنیم، به نظر شروع کنیم، اگه این کارو بکنیم ادامه میده. تو داشت من میخندیدی که نه خب به نظر حالا تو کار خنده زیاد میبری، به نظر اینجوری باشه. یعنی ببین هر دارن مسخره میکنن، هم ایمان دارن به این راهی که من توشم. خیلی پرروان این نهایت پرروان، ولی من روشونو کم میکنم استاد. من زیاد دارم. من روشونو کم میکنم. به کسی بخوای هم بیاد ازت بگی من الان دارم، این 2 روز هم میگذره. خب میگذره، آره تموم میشه. همه ما پیر میشیم، بعضی ما پیر نشده، بعضی ما پیر شده، این دنیا میریم. خب مهم اینه که رسالتی که تو این دنیا داریم رو انجام بدیم. حالا بعضیا به زندگی تناسخی اعتقاد دارن، بعضیا به چی میگن تکامل اعتقاد دارن، بعضیا ندارن، هر کی به چیزی. ولی اگر وجود داشته باشد زندگی بعدی، ما این یه مرحله جلوتر از بقیه ایم. پسرفت نداشتیم، پیشرفت داشتیم. یعنی شما این رو باید در یک بازه زمانی چند زندگی بودن بشینی محاسبه بکنی. البته من تو این مدل یعنی بحث بعد زمان و عمر و مکان رو بخوای باز بکنی، خیلی دیگه میبینی بابا ما درگیر چی بودیم. مغازه آتیش گرفت یه لیوان آب بود خوردیم، تموم شد رفت دیگه، گذشت. یعنی در این حد ساده میشه برامون واقعا. من میدونی هرچی تلاش کردم، چون رقیبای زیادی اطرافم هستن که اصلا دوست نداشتن من پیش برم، بعد من هر کارم میکردم، حتی مشتری از مغازه من میکشیدم بیرون، در این حد بودن، یعنی به هر طریقو بکشم بیرون. من خیلی تلاش کردم، بعد اومدم با خودم گفتم چه کاریه، من میام از این به بعد مشتریمو آگاه میکنم. اون چیزی که شما یاد دادین به مشتریتون آگاه کنید به ایرادایی که میپوشه. من اومدم پدر خودم رو درآوردم، چون بعضی چیزاشو واقعا می‌خواستم خودم هم درست در بیارم، خیلی سخت بود. الان مشتری من از این پدرم در یه کاری کردم که کلاس یه تکنیکی گفتم، بعد من اومدم هم شما رو خواستم هم مشتری، یعنی یه بلا سر خودت آوردم، یه بلا سر مشتری دوم. الان مثلا مشتری من میاد، مثلا تو مغازه من باش میاد از من ایراد میگیره، من اون لحظه تو ذهن خودم میگم نگاه چه چیزی بهش یاد دادم، آخه این اصلا خودم یاد میگه چیزایی که بهم یاد دادی من تا حالا اصلا نمیدونستم. انقدر مشتریمو آگاه کردم که مشتری من میگه جای اون خیاط قبلیش براش بدوزه، ایراد میگیره ازش. مثلا تو چرا این راه، حتی این لباس پاچای راهدار خیلی اونجا بد دوخته میشه، یک راهش بالای یک راهش پایینه. الان مشتری من میدونه این اشتباهه. یک کات بدیم این، آره بنده خدا یه استراحت هم دوربین بدیم بریم. الان تو تایم استراحت یه صحبتی شد، این کاش ضبط میشد، در مورد برنامه‌ریزی 3 ماهه گفتی. آره که خیلی کمکت کرد، خیلی بی‌نهایت کمکم. با اینکه هنرجوی منی 9 تا کلاس هم شرکت کردی، اکثر لایوارم قبلا دیده بودی، باز برنامه 3 ماهه کمکم کرد، واقعا کمک. یعنی تو یک تایم من به قولی خاکخوری مغازه داشتم اصلا، یعنی درآمد من ماهی 4 تومن 5 تومن شده بود و خیلی برای من اصلا قابل قبول نبود این درآمده.
ولی با برنامه‌ریزی 3 ماهه هنوز تموم نشده بود 15 تومن زدم. برنامه 3 ماهه که تموم شد به 20 تومن و حتی به 25 تومن هم توی تایمی رسید تا اینکه باز دوباره مزون جابجا شد و دوباره کلاس حضوری بچه‌ها خیلی کم لطفی میکنن، نمیان یا میان کار کرده نمیان، دست پر نمیان. یعنی انگار کلاس گرفتن 6 ماه گرفتن خوابیدن، یا تو این 6 ماه 1 ماه تمرین کردن، میگن میریم حضوری درستش میکنیم دیگه. حضوری کلاس پرسش و پاسخه. پرسش و پاسخ هستش. خب نه اینکه از اول بشینم دوباره همه آموزش رو آموزش بدم. بچه کم لطفی میکنن. حالا اونایی که دست پر میان باعث میشن یه سوالاتی به وجود بیاد، نکته‌های جدیدی گفته بشه. اون نکته جدیدایی که شما میگه هر دفعه که کلاس حضوری برگزار میشه من یه نکته جدید 2 تا 3 تا 4 تا نکته جدید دارم به کلاس اضافه میکنم. آره. به خاطر همین شما حاضری کلاس 6 تو هر سال حق اشتراک بگیری؟ من حاضرم هر سال حق همین الانم میخوام برم پایین از خانم رحیمی بگم حق اشتراک سالم برام بزنه. فقط هم 6 و 7 حق اشتراکی ها. آره بقیه کلاس آزاده. حالا کلاس 14 یا نه لایوا رو نگاه میکنن، نه مشاور کسب و کارا رو نگاه میکنن، نه مینی دوره رو میگیرن، نه ورکشاپ حضوری رایگان رو میان. من همین الان مصدقم افسوس اصلا انگار نه. بعد همشون هم موقع ثبت نام چونه زدن، تخفیف گرفتن، نمیدونم آی تو رو خدا شرایط بزن ما پول نداریم، آی ما نیاز داریم. بعد اینکه ثبت نام میکنن یادشون میره نیاز داشتن. اصلا انگار نه انگار. بابا بلند شو یه کاری بکن واسه خودت. ما الان یه سری محتوا داریم میگیریم، محتوای اول شخصه، دوربین به من وصله. من یه هنرجو اومده پایین داره هنرجو کلاس 14، من حضوری دارم بهش آموزش میدم. این کار کردیم، حالا بماند که خیریتش برای ایشون هم بوده که راه بیفته، بهانه‌ای میشه برای فیلم برداری. همه رو توضیح میدم میذارم تو یوتیوب همه ببینن. خیلی عالی. بعد مدرس میره میبینه میذاره تو کلاسش پول میگیره. غیر هنرجو میره نگاه میکنه، هنرجو نمیره نگاه بکنه. یا میرن خیلی کم میرن. قدردان نیستن هنرجو. خب قدر موقعیت رو نمیدونن. نه اینکه قدردانی بکنن بیان من تشکر بکنن. نه موقعیت در اختیارشونه. موقعیت رو باید بدونن. بابا تموم شد. چیکار کردی؟ عمرت تموم شد. چه سنگی رو جابجا کردی؟ فردا پیر شدی بهت گفتن خب که چی؟ 60 سالت شد. خب چی شد؟ میخوای بگی فقط 2 تا بچه به دنیا آوردم؟ یا میخوای بگی بچه‌هایی رو به دنیا آوردم و تربیت کردم چون خودم موفق بودم بچه‌هام هم موفق شدن به من نگاه کردم و الگوشون بودم. الان بچه‌های من هر کدومشون وزنه‌ای ان واسه خودشون، زندگی‌هایی رو دارن تغییر میدن. البته بستگی به اهداف داره ها. من یه خود شاید کمالگرا هم بزرگ فکر میکنم، یه خود زیاده خواهم، ولی خیلی شیرینه. بچه ها اگه بتونن به این مرحله خودشونو برسونن خیلی شیرینه. الان شما واسه بچه ها داری تعریف میکنی. آره. میگی بچه‌م اونجوری کافی شاپ زده، دخترم داره این کارو، چقدر ذوق میکنی. به خدا بیشتر از این که خودت به نتیجه برسی داری اونوری کیف میکنی. دقیقاً. این حال خوبو کجا میتونی پیدا کنی؟ نه واقعا 10 سال دیگه آدم میشینه با خودش فکر میکنه، میگه خب چی شد؟ بعد یه پوچی احساس میکنی، هیچ چیزی راضیت نمیکنه، هیچ کار مفیدی انجام نشده. شما بگو من ماشین دارم، خونه دارم، فلان، هیچ چی راضیت نمیکنه الا اینکه بگی من چه تأثیری در این دنیا داشتم. فقط اینه که اون روز این نفس کشیدن رو واسه راحت میکنه. وجدان عذاب نداره. میری تو پارک میشینی بغل سالمندان، نمیشینی خالی ببندی. واقعیت رو میگی. دقیقاً حق خب اگه سوال دیگه داری من در خدمت. فقط آخرین مورد این که با توجه به این که الان من باید با صبر کردن پله پله پیش برم، فعلا با اون تو همون شخصی دوزی بمونم تا اینکه بتونم حرکت‌های زیادتری بزنم، آیا الان صلاح و این هست که من به مجموعه من فکر کنم؟
به چیه مجموعت فکر به اینکه یه مجموعه درست کنم. اصلا اون جزء اهداف کوتاه مدتته. خب نه الان چون من فقط دارم شخصی دوزی میکنم. باشه بکن. تو این شخصی دوزی جزء اهداف کوتاه مدتته. پله‌های بعدیه که قراره بهش برسی. قراره برسم بهش. شما این مسیری که گفتم و برو جلو با این صبوریه و همین تجربه که داری و این داستانی که صحبت شد، شما همین قبل از عید حتی ممکنه بهش برسم بهش انشالله. خب شرایط برات مهیا میشه، صبر کن. یه شکارچی همینجوری نمیدوه دنبال گله دام، میره یه جا خیز برمیداره نشون میکنه کدوم مناسبه، بعد به موقع اقدام انجام میده. خب ولی اون صبر نیازه. آخه این صبر و دویدن یه جورایی با هم یه ذره سخت پیش میره. یعنی من الان بایدم اینه که یه مثال قشنگی زدید توی یکی از لایو کلاسامون بود یا لایومون بود، گفتید که یه جاهایی هست آدم میبینه یک شیر داره دنبالش میاد، مجبوره بدوی خودشو نجات بده. الان اون شیره پشت سر منه. خب ببین اشتباه برداشت نکن که اون حرف من خب شیر وحشی، خب اون مثال من که پستش توی اینستاگرامه در مورد افرادیه که میشینن 2 تا درز میگیرن، یه ساعت تلفن حرف میزنن. آها. یه نصف روز کار میکنن، یه روز و نصفی میگیرن میخوابن. دیگه حال ندارن. مثل این همین اونجوری که الان زنگ زد، صبح نمیتونم خواب بیدار شم، چیکار کنم؟ اصلا نداریم همچین چیزی. نه برای شمایی که در تکاپویی صبورانه پیش میرم. آره درست باید شنا کنی در این دریا. ببین آدمایی که ناشیان، شما بری استخر میبینی شالاب شلوب شنا میکنن، این برای استخر تا اون برای استخر میبینی 30 ثانیه طول کشیده، بعد 400 کالری هم انرژی سوزونده. ولی یه شناگر حرفه‌ای اصلا صدای دستش آب شما نمیشنوی، همچون آروم دستشو میبره، انگار یه تیکه چوب انداختی رو آب هلش دادی، تو 10 ثانیه میرسه اون و 20 کالری هم انرژی نسوزونده. از آب هم میاد بیرون، نفس هم نمیزنه. باید درست شنا کنی. حالا یه سری مثلا وسط آب اونجا توپ بازی میکنن، میرن زیر آب میان بالا داد میزنن صدا تو استخر بپیچه فلان. دیدی این آدم ها هستن سر به سر هم دیگه میزنن، پشتک میزنن، هی هم رو سوت میزنن، نپر تو آب اونجوری یه چیزیت میشه. اینا آدم هایی که نمیدن شنا کنن، اومدن بازی بکنن. یه سری تو کسب و کارشون مثل اینا اومدن که نمونن. آره میان اونجا شلوغ کاری میکنن، میخوان ادا در بیارن میگن ما یه کاری کردیم. یه موقع دیگران نزنن تو سرشون بگن خاک بر سرت تو هیچی نشدی. میخواد بگه من رفتم تلاشمو کردم نشد. ماشاءالله یه دو خورجینم که بهانه دارن همراهشون، همه بهانه‌هاشون هم که توجیه پذیره. هر کی هم بگه توجیه نداره میگه بارو بابا تو نمیفهمی، تو که زن نیستی، تو که مرد نیستی، تو که مادر نیستی، تو که تو شرایط من نیستی، تو تا حالا با کفش‌های من راه نرفتی بفهمی من چی دارم میگم. این حرفا خب دقیقاً اونا که تکلیفش مشخص هیچ. به قول بابای من جزو گازراتن، اصلا قرار نمود اینو به جایی برسن. اونا دو دسته، اون دسته ای که تو استخر شالاب شلوغ میکنه که بعد بری بهش بگی آقا اینجوری نکن، اینجوری بعد درستش اینه، اصولش اینه. اون شده. ولی من استاد یه کاری میکنم انشاءالله با کمک شما، یه کاری میکنم که هر جا اسم کوکتلایی بیاد عالی، من مجموعم و اون کارهایی که میکنیم بیاد بالا. عالی. یعنی برندم رو باید بسازم، اسم برندت ثبت شده. آره دقیقاً ثبت نکرده باشن قبلا. آره اون تو فکر اونم هستم، دنبالش گرفتم، نرسیدم به این که کسی ثبت کرده باشه یا نه، ندیدم. یعنی نه اونو باید شما توی سامانه باید به اونو میام پیدا شرکتایی که ثبت برند میکنن اینو برای شما میتونن در بیارن. خودت هم اگه مراجعه کنی به ثبت اسناد کشور، حالا تو منطقه مشهد نمیدونم کجاست، تهران رو میدونم سمت پارک شهره، خب خیابون چی میشه نمیدونم، فیض بخش میشه چی میشه، خب اونجا ساختمون خیلی بزرگی هم هست. برم ببینم به نام این برند چیزی ثبت شده یا نه. آقا من استعلام میخوام این اسم رو به ثبت برسونم، میخوام بدم لوگو برام بسازن، کاراشو انجام بدم.
آیا این اسم قبلا به ثبت رسیده است یا نه؟ اگر نرسیده بود همونجا سریع ثبتش کنم. نرسیده بود داره شروع کنم ثبتش دیگه که کارش انجام بده. خیلی برای من خیلی جلسه پرباری بود، خیلی چیزای خوبی ازش گرفتم در مورد این شراکت. خیلی سخت اومدم این دفعه. حالا همیشه از مشهد من میام، بالاخره مسافت دور سختی خودشو داره، ولی خب همین که از اینجا دست پر برمیگردم و خستگی میره. الان شما اگر هر تایم کلاس حضوری برگزار بشه، من بخوام رحیمی گفتم خانم رحیمی من رزرو تو کارم نیست، من مرخصی گرفتم، دیدی فردا من اونجا قبلا رزرو کنینم از شده دم در بیام وایسم تایمی که بتونم و مثلا با درمانگاه هماهنگ باشم که نیرو جایگزین داشته باشم مرخصی بهم بدن، من اینجا حالا صندلی رزرو کرده باشم که بهتر نکرده باشم هستم، بیرونم که نمی‌کنین دیگه. هستم دیگه در خدمتتون. شما یه خب بازبینی بکن زندگی نامه اکثر خانم‌های کارآفرین شبیه زندگی شماست. زنایی که خیلی موفقن، خیلی سرشناس شدن. من دیدم خیلیاشونو، خوندم، دیدم، پای ویدیوهاشون نشستم. خیلی شبیه شما. انشالله یه روز منم میرسم به اون درجه و مطمئن باشید به هر جا که برسم، ما که نمیگیم از این که نه با ایشالا ماشاءالله کار درست نمیشه اصلا، این خودم میدونم، ولی میرسم. حتما میرسی. میرسی یا نمیرسی دیگه تو حالا من باید برسم استاد. تمام شده رفت. ببینید من اومدم توی مجموعه‌ای عضو شدم که متعلق به شماست. من باید اعتقاد ایمانه رو دارم به شما دیگه، اعتقاد داشتم، ایمان داشتم، یه چیزی توی شما و مجموعه دیدم که اومدم اینجا. پس من اگر بخوام سهلنگایی کنم، کاهلی کنم یا کم کاری کنم، نه تنها به خودم ضرر زدم بلکه اسم این مجموعه رو خراب کردم، چون همه دارن میدونن من عضو این مجموعه هم. همه پس به خاطر خودم هم که شده، به خاطر حفظ آبرو این مجموعه هم شده، مطمئن باشید من میرسم به اونجا. با این صبوری میرم ولی میرسم، مطمئن باشید. اینو قول میدم بهتون. منم کنارتون هستم. قربان شما. لطفا وقتی نفسی هست ما هم هستیم در کنارتون. خیلی لطف دارین. خیلی خوشحال شدم اومدم اینجا. مثل همیشه دست پر دارم میرم و مجدد برمیگردم دست پرتر که بیشتر جمع کنم. بعد شما باشم. قربان شما. بچه‌ها هر کی دوست داره تو این فضای ما قرار بگیره و جلوی دوربین بشینه و از تجربیاتش، خاطراتش، مشکلاتش دیگران بهره ببرن و استفاده بکنن، زندگی بهتری رو بسازن، ما در خدمتتون هستیم. برای هماهنگی‌های بیشتر میتونید با مستقیم با خود آموزشگاه تماس بگیرید. حالا شماره توی دیسکریپشن هست. شماره داخل دیسکریپشن هستش، میتونید ببینید. بچه‌ها هر چی بیشتر لایک بکنید، کامنت بذارید و به دیگران هم معرفی بکنید این ویدیوها رو. دو تا اتفاق خوب میفته. یک، من و تیم لذت خیاطی بیشتر انرژی میگیریم که عرض به خدمتتون که این محتوا بسازیم با انرژی بیشتر، با هیجان بیشتر، اطلاعات مفیدتر. و دومیش اینه که شما هم وارد یک چرخه امر خیر میشی. هر چی زندگی دیگران را نجات بدی، خدا هم از اون ور به زندگیت نگاه میکنه و قوی‌تر، بیشتر و با کیفیت‌تر دستتو میگیره. خسته نباشید استاد. خواهش میکنم.